تهران خیلی شهر پذیرنده‌ایه. مهاجرپذیره از اون بابت ببین میگی؟ حتی نمیگم مهاجر، ببین تو رو با هر آن چیزی که هستی میتونه در خودش بپذیره و به خودت ربط داره. از اونجا به بعدش که کدوم سمت بری و چه کاره بشی. به کورنر شیوا مقانلو خوش اومدید. شیوا نویسنده و مترجمه. امروز به استودیوی کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد این دو حوزه خاص صحبت کنیم. شیوا مقانلو اذیت شد. مروری داشتیم روی مسیر حرفه‌ای که تا امروز طی کرده. ببین شروع مسیر خیلی کلیشه‌ای اما خیلی مهمه، به کودکی آدم برمیگرده. چطوری علاقه‌مند به نوشتن شده. من میخوام برم دنبال کاری که دوست دارم. در مورد تاریخچه هنری زندگیش گپ زدیم. به هر حال دانشکده سینما تئاتر هم کنارش بود. به دنبال چه چیزی هست با انجام این کارها؟ من زندگی رو خیلی جدی نمیگیرم ولی با شوخی هم نمیکنم. با همدیگه نگاهی انداختیم به صنعت چاپ و نشر. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذاب و جالب خواهد بود، با من و شیوا مقانلو همراه باشید. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآوری میکنم مسیری که ما برای خودمون انتخاب کردیم تبدیل شدن به یه پادکست بین‌المللی در یک فضا و فرصت 5 سال است. آخرای سال اول هستیم. 4 سال دیگه مونده. ما تمرکز خودمون رو باید توی این 4 سال بذاریم روی بزرگتر کردن کامیونیتیمون، جامعه مخاطبمون. به خاطر اینکه دنیای امروز دنیای اعداد و ارقامه، متاسفانه. ما هر چقدر مخاطبمون بیشتر باشه، قدرتمون برای نشنیدن بیشتر میشه. تأثیرگذاریمون بیشتر میشه. به ما این قدرت رو بدید. با معرفی کردن کوزی کورنر به دیگران، به کسایی که دنبال خلاقیتن. با پیشنهاد دادن ما به کسایی که دوست دارن زندگی خلاقه رو تجربه کنن. با فالو کردن و دنبال کردن و عضو شدن توی پلتفرم‌های مختلف. بریم سراغ گفتگو اصلی، ببینیم من و شیوا در مورد چه چیزایی گپ زدیم. چطوری شیوا جون؟ خوب، خدا رو شکر. ممنون که دعوتم قبول کردی به کوزی کورنر اومدی. مرسی که دعوتم کرد. قربون شما. من خیلی مشتاق بودم با توجه به فعالیتایی که داری، هم به عنوان مترجم هم به عنوان نویسنده خیلی پرکار محسوب میشی. دوست داشتم این سوال رو بپرسم ازت که چجوری به این همه پروژه و کار میرسی. ولی قبل اینکه بخوایم بریم سراغ سوال اصلی که مد نظرم بود، خیلی دوست دارم بدونم چی شد که اصلا وارد این مسیر کاری شدی، به عنوان نویسنده و مترجم داری فعالیت میکنی. اینو بگو بریم جلوتر تا برسیم به سراغ سوال اصلی. خب ببین شروع مسیر خیلی کلیشه‌ای اما خیلی مهمه، به کودکی آدم برمیگرده. من بچه تنهایی بودم، تنها فرزند خانواده بودم و کتاب قصه هایی که از خیلی سن کم برای من خونده میشد توسط والدین یا مثلا خاله هام، ظاهرا قصه سازی من از همون موقع شروع میشده. یعنی یک خاطره که مثلا مامان همیشه میگه گاهی برات آخر قصه ها رو عوض میکردیم و تو از دقیقاً مچ میگرفتی که از کجا داره مثلا قصه عوض میشه، کلمه عوض شد یا هر چیز دیگه ای. این بچه تنها خب یه جوری توی مدرسه شاید از جهاتی تنها ترم شد، چون من جهش تحصیلی داشتم. سنه میدونی نمیخورد دیگه. مثلا تو میرفتی با یه گروه بالاتری و شاید بازی رو که اونا بلد بودن تو اون سال گذشته که من جهش تحصیلی کرده بودم من بلد نبودم، بعد خودم رو وفق میدادم. تمام اینها و خب مادرم کارمند بود. هی من به جهان کتاب ها، هی به عالم کتاب ها بیشتر پناه می بردم و عاشق می شدم. البته این رو هم بگم که پدر منم فوق العاده، هم پدر هم مادر آدم‌های کتابخونی بودن و اون زمان اصلا شاید رسم نبود تو خونه ها زمان بچگی من که ما اتاق یه جای خاصی به عنوان کتابخونه وجود داشته باشه، ولی ما داشتیم. یعنی اصلا اتاق کتابخونه داشتیم. بابا مرتب با کتاب‌های تاریخی می اومد، با رمان‌های تاریخی، با سفرنامه‌ها. خب اینا از همون موقع داشت توی ذهن من ته‌نشین میشد و شکل میگرفت. بذار برات اینجوری بگم، از تنها بگیر که همچنان من کلکسیون تن‌تنمو حفظ کردم و فکر می‌کنم الان خیلی کلکسیون گران قیمتی باشه. برای من اهمیتش معنوی البته، تا کتاب‌های سری مثل قصه‌های خوب برای بچه‌های خوب، تا از همه مهمتر بهت بگم اون سری که امیر کبیر کتاب‌های طلایی میزد و عجب کاری بود. اینا
چه باری به گردن مردم ایران دارن، ما چه زیر دینمون انتشارات هستیم. می اومدن و تمام رمان‌های بزرگ جهان رو خلاصه می‌کردن برای بچه‌ها و تصویر هم داشت. خب ببین اینها همشون همراه من بود. بعد پدر مادر بک‌گراندشون چی بود؟ پدرم دبیر تاریخ بودن، مادرم مربی پرستاری مامایی بودن. متولد دهه 50 هستید؟ بله من بچه دهه 50 و نکته جالبی بگم حتی مادر بزرگ من فوق‌العاده زن کتابخونی بود و جدول حل می‌کرد و ما یه وقته یه کتابایی رو با هم دیگه مثلا مسابقه میدادیم که این جدول کی زودتر حل میکنه یا این کتاب و رمان با هم میخوندیم میرفتیم جلو. به طور خاص بخوام بهت اشاره بکنم، من یادمه که جزیره گنج ژول ورنو من و مام بزرگ با هم میخوندیم. بعد ایشون از بچگی با من حافظ کار میکرد و یه جوری وادار میکرد، وادار مثبت حفظ بکنم و میتونم بگم که من از همون سنای پایین خب حافظو خیلی خوب میخونم و سعدی رو و حالا یه سری دیوانهای دیگر رو که مادر بزرگ در واقع خیلی نقش داشت. تو مدرسه‌ام که خیلی پیش می اومد که برای بچه‌ها تو فاصله زنگای تفریح انشاشون رو که نوشته بودن برای زنگ بعد می نوشتم. می اومدن و شیوا یه چیزی بنویسم، خیلی حال می‌کردم و انشا می نوشتم. خب انشای خودم هم باز کلیشه‌ایه، ولی ببین این کلیشه‌های دارای نقش مهمه. انشاهام خیلی خوب بود، یعنی دست به قلم بودم، قلم داشت شناخته میشد و تا اینکه دیگه دیپلم گرفتم و میدونی که پدر مادرها به خصوص اون دهه دوست داشتن بچه‌ها حتما یا دکتر بشن یا مهندس بشن، شغل دیگه انگار. آره دهه 70 فقط همین دوتا مطرح بود دیگه. آره. خب من میدونستم که میخوام بیام و تو عالم هنر به طور خاص خیلی به سینما علاقه داشتم. طبیعتاً هنوز اون تک بچه بودی؟ آره من همیشه دیگه تک بچه بودم. من فکر کردم فقط نه بچه اول بچه بزرگه بودی تو سن کودکی تنها بودی. فهمیدم. و این خب خیلی عجیب بود شاید برای خب من یه سوالی قبل اینکه برسیم به کنکوره. گفتی جهشی خوندی. هوم اسکولینگ شدی تو خونه مثلا بهت سواد رو یاد دادن بعد رفتی مدرسه یا دوران خود مدرسه؟ نه تو دوران مدرسه با معلمم که تشخیص داده بود که این مثلا هوشش یا تواناییش جلوتره و بنابراین میتونه بره بچه‌های چیز بشینه دیگه. اول به دوم بود، دوم به سوم بود. دومو در واقع من تو تابستون خوندم و رفتم سوم و همینه که میگم. ببین تو یه دفعه میره مثلا وارد یه گروهی میشی، بعد خودت اونجا وفق بدی، جا بندازی تو بچه‌ها، اونا یه شعرایی بلدن بخونن، میدونی شاید یه بازیایی، ولی تونستم نه تنها جا بیفتم که میگم مرجع اون بچه‌ها هم بشن برای یه سری کاری که می‌خواستن انجام بدن. انشاء اونا رو با اینکه ازشون کوچیک‌تر بوده نوشتی. و ببین خیلی بچه آرومی بودم. من تا انتهای زمان تحصیلم از این مدل شرارتایی نداشتم که دیدی مثلا بچه‌ها در میرن از دیوار میپرن، نمیدونم میپیچونن فلان، یه کاری شیطنت‌ها اینجوری. من نه، شیطنت‌ها اصلا اینجا اونطوری نبود. اتفاق اینجا داشت میافتاد. یعنی چیکار میگه؟ قصه پردازی میگه تو ذهنه؟ قصه پردازی و اینطوری بهت بگم شاید یه جوری طغیان. قراره که خب آدم‌ها وقتی که دیگه مثلا درسشون رو میخونن، به یه ثباتی میرسن، یه داخل یه چارچوبی قرار دارن، یه زندگی یکسانی رو هم از پیش تعیین شده و از پیش آماده رو جلو ببرن دیگه. درسته؟ خب ببین طغیان اونجا اتفاق افتاد. نه، دنبال جامعه‌ای که دوست دارم، دنبال اون گروهی که فکر میکنم اونها آدم‌های من باشن. و ببین اینو زمان کنکور داشتی میگفتی و احساس میکردی یا قبل‌ترم از این جنس؟ ببین شروع شده بود. آره شناخته شده نبود و جهت نداشت. بذار اینجوری بهت بگم که دانشگاه‌ها اصولاً من فکر میکنم که خیلی همیشه، حداقل برای من اینجوری بوده و برای خیلی از دخترهای دیگه، ببین اینا پایگاه‌های بسیار امن خوبی هستن که میتونن اون جهت فکری و جامعه‌ای رو که دلت میخواد خودتون متعلق به اون کنی، اون دانشگاه برای تو شکل میده. یعنی چی؟ یعنی این که وقتی که من برای خوندن سینما در دانشگاه هنر ایران اومدم تهران، چون من مشهد به دنیا اومدم و در واقع بزرگ شدم، ببین این بهترین راه بود و شاید تنها راه بود که بیام و با آدم‌هایی که همیشه فکر می‌کردم هم فکر منن و اون جهانی که از آن خودم میدونستم من تو دهه 70 که اصلا خیلی سخت‌تر میپذیرفتن. دقیقاً همینطوره و میتونم بهت بگم که عاشق تهران هم شدم. همیشه من میگم که تهران خیلی شهر خوبیه به رغم خیلی نقدهایی که بهش وارده و این نقنقهایی که یه سری اطرافش هست، نمیدونم شهر فلان
غمگین، تلخ، بی‌رحم، این چیزا. ببین یه صفت براش دارم، تهران خیلی شهر پذیرنده‌ایه. مهاجرپذیره از اون بابت ببین میگی؟ حتی نمیگم مهاجر، ببین تو رو با هر آن چیزی که هستی میتونه در خودش بپذیره و به خودت ربط داره از اونجا به بعدش که کدوم سمت بری و چه کاره بشی. ببین میتونه با اون آغوش بازی که داره به تو این جایگاه و این امکانات رو بده که تو بری و مثلا تو مسیر کاری شغلی خودت به نهایت خلاقیت و موفقیت برسی و میتونه تو رو نمیدونم مایوست کنه، افسردت کنه یا زمینت بزنه که فکرش هم نمی کردی. ولی به نظر من به خودت بستگی داره، این شهر برای تو مهیاست. خب و دیگه دانشگاه من یاد این جمله معروفه برای آمریکا میگه land of opportunities. آره. اینطوری میگی ذهنیتم سمت تهران به این سمت سوق پیدا میکنه. و ببین من تو این سالا خب به خاطر همین نویسنده بودنم میتونم بهت بگم که تمام شهرهای ایران، تمام که حالا اغراقه، خیلی شهرها رو گشتم، ورکشاپ داشتم، داور بودم. اصلا برای همین توی کارهایی که خودت مینویسی شهر یه هویت برجسته‌ای داره. سفر توش جاریه. دقیقاً. و ببین من شهرهای مختلف که میرم به رغم پویاییشون یا به رغم ایستاییشون یا حالا کاری نداریم یه شهر کوچیک مرزی هستن یا مرکز یک استان، شما آنچنان که برای خانوم‌ها به خصوص توی تهران فضا رو باز دیدی اونجا نمیبینی. قبول دارم، کاملا قبول دارم. من بسیار دخترهای جوون داری پتانسیل رو میبینم که مثلا اینا میان تو این جلسه‌های ادبی میشینن، خب صداشون در نمیاد. یعنی این خیلی دلم میخواد اینجا بگم چون به نظر من مسئله مهمیه. اینا هیچی نمیگن و مثلا من هرچی توی اون جلسه توی اون ورکشاپ میگم که بچه سوالی حرفی، فقط خیلی از آقایون هستن، حالا چه پسرای جوون، حتی ممکن آدم‌های میانسال، ببین الکی حرف میزنن. اصلا اینجا نمیخوام سوگیری جنسیتی بکنم، میخوام یه معضل رو بیان بکنم. خورده فرهنگه. ببین حرف میزنن وقتو میگیرن و نهایتاً هیچ حرفی هم برای گفتن ندارن. بعد مثلا اون جلسه که تموم شه من میخوام بیام بیرون از سالن، اون دخترا میان احاطه‌ام میکنن، بعد یه دفعه شروع میکنن به گفتن یه حرفایی که میگم خب چرا اینا الان تو ساعت رسمی نگفتی؟ میگن خجالت میکشیم، رومون نمیشه. ببین صداهایی که یه خورده فرو خورده هستن. اینجاست که میگم تهران به خصوص شاید به خانوم‌ها این فضا رو داد و این امکانات رو داد و داده که بیشتر خودشون رو بیان بکنن. به هر حال دانشکده سینما تئاتر هم کنارش بود. اون دانشکده همیشه پیشرو بوده. الان هم من سالات اونجا درس میدم. متاسفانه باید بگم که خیلی خمودش شده. این اون دانشکده دهه 70 و اوایل دهه 80 نیست. اون دانشجوها هم نداره. فضا هم اون فضا نیست. دنیا همون دنیا یعنی. دقیقاً. ایران و ما مردم همون مردمون. قبول دارم حرفتو. یه فضای فوق‌العاده بسته هیچی نداشتیم دیگه. ولی چه سالی کنکور دادید؟ ورودی چه سالی هستی؟ ورودی 76 هستم. خب 76 77 1996 اگر من اشتباه نکنم ماهواره دیجیتال اومد، ماهواره ترک اومدش وارد ایران شد. دقیقا مثلا همون سالهایی که شما دانشجو شدید ماهواره وارد زندگی مردم شده. یه ذره جلوتر اینترنت جدی‌تر شد. هی پیش میاد. خب همینا اصلا ما رو پوست انداخت. ما دنیای ذهنی و فکری و چیزی که داشتیم میدیدیم شروع شد بزرگتر شدن. خب ولی ببین لزوما میدونی به نظر من این بزرگتر شدنه دانشجوها رو شاید بگم لزوما هوشیارتر یا علاقه‌مندتر یا مثلا پرخواهش‌تر و طالبتر نکرد. این قضیه طالب بودنه واقعا شاید یه وقتایی توی امکانات کم بیشتر به وجود بیاد. ببین اینو به ضابط خیلی روشن بهت بگم، توی اون دهه، توی اون سالایی که مثلا من درس میخوندم، این که شما بتونی به یه سری کتاب خارجی دسترسی پیدا کنی، وای خیلی سخت، و تو بخوای مترجم بشی. آفرین. آره قشنگ خاطرم کتاب چمدونی. خونه یکی مثلا یه کتابخونه از زمانش هم داداشش مونده بود. ببین تو اون فضا خواه ناخواه من رفتم سمت مترجم شدن، چون باید میخوندم دیگه، سعی می‌کردم انگلیسی‌ها رو بخونم، با جهان آشنا بشم. بله. آره و من بگم که روی ترجمه‌ام شاید اینم برای خیلی عجیب باشه، من فقط سلف استادی کردم.
من به عمرم کلاس زبان نرفتم. فیلم میدیدی؟ میخوندم، فیلم میدیدم، گوش میکردم و کاملا سلف استادی. موسیقی، کتاب صوتی. آره بیشتر کتابای صوتی که داستانای خارجی رو خونده بودن و دستم میرسید. بعد به اینو من میخوام به شما بگم، توی یه فضای قرار میگیری که فیلم دیدن خیلی سخته. اون موقع که اینجوری نبود که تو رو گوشیت بتونی مثلا با بهترین کیفیت و کمترین هر چیز رو اراده بکنی ببینی. ببین اون موقع مثلا دانشکده هر روز نمایش فیلم داشت توی سالن روی پرده و هر روز متعلق به یه گونه و یه ژانری بود. سینمای روز جهان بود، مثلا سینمای اروپا بود، انیمیشن بود، سینمای ایران بود. الان بعید میدونم دانشگاهمون همچین فضایی داشته باشه. ببین نیست دیگه، چون اون فضای داخل گوشی تو به صورت فردی منتقل شده دیگه. اون شور و شوقی که شما بیاین یه دفعه 50 نفر 60 نفر برین بشینین تو سالن، با اصلا جدا از سالونه دیالوگی که بعدش اتفاق میفته. ما خودمون هم همین کار رو میکردیم دیگه. ما هم توی دوران مدرسه یک فضایی توی مدرسه داشتیم به اسم در حاشیه که در حاشیه اتفاق اصلی آموزشه بود. میرفتیم موسیقی گوش میدادیم، فیلم میدیدیم، کتاب میخوندیم و مهمتر از همه دور هم جمع میشدیم با هم دیگه دیالوگ میکردیم، گپ میزدیم. خب اینا مهم بود خیلی. ببین من یادمه فیلم ماتریکس که اومد قسمت 1 اعلام کردن که صبح جمعه و جمعه‌مونو می‌خواستن بذارن دانشکده که میدونین کلاس نباشه. بله. ببین گفتن صبح جمعه مثلا ما 9 شروع می‌کنیم این فیلمو توی سالن و صبح جمعه از 8 دیگه تو وارد سالن نمیتونستی بشی. یعنی بچه‌ها اومده بودن بعد میشستن میدیدن، صحبت می‌کردن. ببین من اینو بذار برات بگم، یادمه که ما از دانشکده اتوبوس به اتوبوس عوض می‌کردیم میرفتیم فرهنگ سرای، ببین خاوران بود که کشتارگاه بود اسمش. بله فرهنگ سرا بهمن فکر می‌کنم فرهنگ سرا بزرگی که یه سالن. آره خب ببین کشتارگاه قدم بود اونجا دیگه. انرژی جوونی هم هست دیگه، ولی من یادمه که تو باید چند تا اتوبوس عوض می‌کردی. خب اصلا زمان ما هم یکی از مهمترین جاهایی بود که تئاتر توش برگزار میشد. تو میرفتی اونجا که مثلا سخنرانی یه کارگردان خیلی مهمی رو ببینی و این اتفاقا میافتاد، این علاقه وجود داشت. بعد مینوشتن. بعد ببین مطبوعات خیلی فعال بودن. بله. روزنامه‌ها ارج و قرب داشتن. ببین جایگاه داشتن. من هیچ مشکلی با الان ندارم، اما من میخوام میگم قشنگی دنیا به همین تغییراتشه. جهان تغییر میکنه، ما باید باهاش همسو بشیم وگرنه مثل دایناسورا منقرض میشیم. پس تغییرات جهان رو باید بپذیریم. ولی من یعنی صرفاً چون داریم از یه سری خاطرات گذشته صحبت میکنیم دارم میگم اینها در نقش دادن شخصیت من بسیار مهم بود. یعنی من از اون دانشکده ترکیب کردم واژه و ادبیات رو با سینما، مترجم شدم، نویسنده شدم و این شانس رو داشتم که در دوره‌ای کتاب‌هام رو به ناشرها بدم که ناشرها هم در اون سالهای میدونی جاه طلبی و شکوفا شدنشون قرار داشتن. یعنی توی اواخر دهه 70 اوایل دهه 80 واقعا ناشرای ما یا چند تا ناشر بزرگ ما داشتن خیلی جاه طلبانه کار میکردن. حالا شما میگی جاه طلبانه کار میکردن، اصلا روی کرده متفاوت بود، نگاه بیزنسی نداشتن به نشر. خیلی حرفت درست. یعنی دنبال اون تاثیرگذاریه بودم. نشر تجربه رو خاطرت هست؟ بله، چقدر دانشجوان تو کیفاشون تو جیباشون. من هنوز که هنوزه انتشاراتی تو ذهنم نمیاد که هفتگی کار منتشر کنی کتاب جیبی 20 صفحه 30 صفحه، اونم خوب با کیفیت، همه چی خوب. آره همه چی خوب. قیمت‌های خیلی پایین. قشنگ انگار ذهنیتی بودش که من برای دانش آموزا و دانشجوها باید کتاب تولید کنم. ببین اینا خیلی تاثیرگذار بود. برای همین من اولین ترجمه‌ای که انجام دادم یه مجموعه داستان از دونالد بارتلمی بود که اون موقع تو ایران خیلی اصلا یعنی هنوز کتابی ازش وجود نداشت. یه تک و توک داستان ازش روی مجموعه‌ها چاپ شده بود، کتاب نبود. و ببین این ریسک بود هم برای من کتاب اولی، هم برای اون ناشری که الان اسم شده بازتابنگار. ببین حتی کلاغه این 2 تا اسم عوض کرد، قبول کرد. ببین دست منو گرفت و تشخیص داد که اون کتاب باید چاپ بشه به فارسی. یعنی گفت مخاطب فارسی زبان باید این نویسنده رو بشناسه. و من یادمه که خودم مثلا 1-2 سال میرفتم نمایشگاه کتاب، تو غرفه وای میستادم
که مردم بگن مثلا ادبیات پست مدرن چیه. اصلا کسی نیست ادبیات پست، ببین همه راجع به شنیده بودن ولی تو نمونه‌ای ازش نداشتی. ببین ما یه نسلی بودیم که شروع کردیم مثلا بحث پست مدرنیسم رو توی ایران. یه موری داشته باشیم، یعنی اینطور که من متوجه شدم تجربه زیسته، کودکیه، خاله، پدره، مادره که داستان براتون میخوندن، حتی داستان رو عوض میکردن، ذهنیت اونطوری شده بوده. بعد جلوتر اومدی توی دوران مدرسه متوجه شدی خودت که نوشتنت بد نیست، حالا با بازخورده‌ای که بقیه میدادن، اینکه برای بقیه بچه‌ها مشقاشون رو بنویسی، انشاءاشون رو بنویسی، خب اینا چیزایی که آدمو تشویق میکنه متوجه اون مهارتی که داره میشه. اومدی جلوتر انتخاب کردی که بیای سینما بخونی تهران. چرا سینما؟ ببین عشق از همون بچگی دو جانبه بود دیگه، فیلم بود. ببین یعنی جدا از کتاب و کتابخونه داشتن و اینا توی فضای خونه. ببین اصلا من عاشق سینما بودم، مامانم از خیلی کوچولو بودم منو سینما میبرده، یعنی قشنگ سینمایی که بریم بلیط بخریم و بشیم فیلم ببینیم، حتی فیلمایی که شاید من اون موقع متوجه نبودم. و یادمه که وقتی دیگه خودم میتونستم تصمیم بگیرم بعضی فیلم‌ها رو مثلا مامان بابامو وادار می‌کردم 2 بار 3 بار بریم. و اون موقع توی بازه عجیبی هم احتمالاً نوجوانی دهه 60 وسط جنگ، بچه برق نیست نمیدونم فلان اینجور اونجور دیگه نگیم دیگه، یادمونه هم ماهایی که اون دوره ماها یادمونه ولی فکر نکنم خیلی از آدم‌ها شنیده باشه، بچه‌ها نمیدونن. ببین دوره‌ای که نوار VHS ویدیو قدغن بود، چقدر این عالی، هم بتا مکس اونجاست، نوار کوچیک هم نوار بزرگ، همین ویدیو رو بعد تو بخچه مثلا بله نمیدونم جرم بود فلان بود. بعد یادمه که مثلا یه دونه از این دفاتر آموزشگاه‌های مثلا هنری فرهنگی بود، ویدیو کلوپش کرده بود. ببینه حتی بعد مثلا فیلمایی که مجاز بود حالا ممیز شد، خب این مثلا اعضا، بعد اونجا کلاس عکاسی بود، فیلم برداری. خب من سنم خیلی کم بود، یه دفعه می‌دیدم مثلا من یه بچه خیلی کم سن و سال با بابام میرفتم اونجا، اصرار می‌کردم که مثلا یکی از اون نوارا رو به من بدن یا برام کپی بکشن. هیچ دورانی رو گذروندیم. الان من دارم یه جمله میگم، مخاطبم که داره میشنوه یه جمله هست میگه مثلا وای چه جالب یا مثلا چه بی‌نمک، اما سالهای عمر ما بود و این جنگا رو کردیم، جنگیدیم، میدونی، که بتونیم فیلم ببینیم، بتونیم اون کتابه رو. حالا همین نکته‌ای که داری میگی، من خیلی از فیلمایی که بزرگتر شدم دیدم، اول فیلم نامه‌هاشو خونده بودم و حفظ بودم، بعد بارها تو سرم این رو ترسیم کرده بودن، تجسم کرده بودم، بعد که خودشو میدیدم گفتم اینطوری آره. چون واقعا همین مدلی فیلمای روز که با فاصله 2 سال 3 سال بهمون میرسید، فیلمای قدیمی هم چقدر باید خوش شانس می بودیم که مثلا یه برنامه‌ای توی شبکه 1 یا شبکه، چون کودکی من فقط همین دوتا هم بود دیگه، یه ذره بزرگتر شدیم شبکه 3 و 4 و شبکه تهران و اینا اضافه شد، بیان یه برنامه‌ای اونا رو مثلا نصف شب نشون بده. قشنگ من خاطرم اوایل دهه 70 اواخر دهه 60 یه برنامه‌ای بودش پنجشنبه‌ها نصف شب فیلم‌های خارجی دوبله قدیمی و شبکه 1 نشون میداد. که بعدش هم برفک میشد تا مثلا صبحش دوباره تلویزیون باز بشه را بیفته. نسل من یه هفته منتظر میمون تا مثلا تو برنامه مثلا فانوس خیال یا اینا که مرحوم آقای عالمی بودش، بله. مثلا توی یه هفته منتظر میموندیم که 5 دقیقه از فیلم سینمایی خارجی رو ببینیم. خیلی تفلکی بودیم خب، ولی من در نهایت الان مسئله‌ام چیه؟ الان با شاگردام استادتونم قاعدتا باید میبوده. بله استادمون بودن، خدا رحمت کنه. الان وقت من مثلا با دانشجوی الان اینه که میگم ببین هر چی رو که اراده بکنی از فیلم یا از کتاب تو به آنی میتونی توی گوشیت اصلا ببینی. دقیقا. هیچ فیلتری جلوت وجود نداره، هیچ مانعی نیست. بعد به من نگو که بونوئلو نمیشناسی، به من نگو میگن مگه نمیشناسن بونوئلو، میگم به من تاریخ سینما دیگه خب ببین ندیدن، میگم مثلا نگو روبرت برسون ندیدی، به من نگین آنتونیونی ندیدی، باشه اینا همه دورهشون تموم شده، ولی واقعیتش اینه که تو بالاخره یه دونه از اینا رو ببین، دارید همون 2 ساعت تو اینستاگرام میچرخی دیگه. اینه که میگم دنیا عوض شده، من دنیای جدید رو دوست دارم، بچه‌های جدیدم خیلی دوست دارم،
ولی مطمئن نیستم که این دنیای فعلی اون آماده شدنه، اون ورز دیدنه، میدونی اون فولاد آب دیده شدنی رو که شاید لازم داشته باشه خمیرمایه یک آدم بتونه در اختیارش بگذاره. من دارم میبینم که ما نه تنها فقط مثلا برای ایونت های خاص مثل جشنواره صف بود، تئاتر میخواستیم بریم صف بود، چه میدونم سینما میخواستیم بریم صف بود، همه چی همون مدلی بود. چون آدما اینترنت رو نداشتن، ماهواره رو نداشتن، اون 4 فعالیت بیرون از خونه‌ای که میتونستن برن رو خیلی بیشتر دنبال میکردن، درگیرش بودن. آره. بعد اتفاقات از یه جنس دیگه ای میشو. حالا خوشبختانه شما توی یک بازه زمانی درست، با یک بک‌گراند خانوادگی درست، با یک سری شناخت پیدا کردن از علایق فردی خودت وارد دانشگاه شدی، فضا هم جوری برات فراهم بوده که رفتی سمت ترجمه کتاب. چرا ترجمه؟ چرا یهویی شروع نکردی برای خودت داستان بنویسی، شعر بنویسی؟ ببین همزمان پیش میرفت، یعنی من داستان مینوشتم، شعر یه چیزی که من فکر میکنم با اکثر ما ایرانی‌ها متولد میشه به صورت بالقوه، ولی یه جایی فهمیدم که نه، این چیزایی که مینویسم قابلیت شعرش خیلی کمتر تا اینکه من بخوام خودم رو به سمت داستان نویسی هدایت کنم. پس خیلی منطقی و واقع بینانه شعر رو گذاشتم کنار. اما ببین ترجمه از اینجا اومد که من دقیقاً توی همون دانشکده فهمیدم من آدم سینمای حرفه‌ای و فیلم عملی ساختن نیستم. تو تمرینای ترمای اول متوجه شدی؟ توی فضا. ببین شما برای اینکه بتونی سر فیلم باشی، حالا در هر پستی، فیلمبرداری، کارگردانی، تدوینگری، حالا تدوینگرای مقدار بحثشون فرق میکنه، بازیگری، یه روحیه خاصی میخواد. حالا وارد فضای نمیشم. زمان تولید و پیش تولید و اینا منظورت اون سختیایی که موقع تولید داری؟ یه روحیه خاص میخواد، یه سختی خاصی رو باید تحمل کنی. اونم اون موقع، الان که دیجیتال شده تازه مثلا راحت تر شده این مدلیه. اون موقع که آنالوگ بوده آره سوخت و نسوخت و چقدر مصیبت، و اگه نمیدونم یه صحنه بد در بیاد دیگه امکانه اصلا گرفتنش نیست و فیلم تو لابراتوار. این ببین یه چیزایی ما گذروندیم. من الان مثلا برای شاگردام میگم اینا تاریخ سینماست، اوکی، ولی نمیفهمه اون هول و ولایی که الان فیلم از لابراتوار بیاد اگر مثلا اینجا خراب شده باشه تو چی کار میخوای بکنی؟ زندگیت برباد رفته. بماند. ببین من فهمیدم روحیه جلو دوربینو ندارم یا پشت دوربینو، و اون وسط ما بودیم و یک عشق و علاقه زیاد به آموختن و یک کتابخونه خیلی خوبی توی خود دانشکده، یک گنجینه ای از شاید بهترین کتاب‌های به خصوص زبان انگلیسی در مخزن‌های دانشگاه هنر وجود داره. و همه اینا منو برد به این سمت که ببین مجبوری دیگه خودت آستین تو بالا بزنی و شروع کنی به خوندن از منابع اصلی، حالا چه قصه است چه کتاب تئوریه. و بعد یه لحظه به خودم گفتم که دیگران رو در لذت متن شریک کن. این قضیه پیش اومد که حالا پس من شاید یه اندکی توانایی دارم که قرار اینو پرورشش بدم، یه شوقی هست، یه امکاناتی هم هست، دیگه داریم ناشرا رو میشناسیم و ترجمه کنم. من بلافاصله که لیسانسمو گرفتم، یعنی 76 که وارد شدم، 80 لیسانس گرفتم، همونجا فوق قبول شدم. بازم سینما؟ آره، و جالبیش اینه که نفر اول کارشناسی ارشد هنر تو ایران شدم. اون موقع هم هنوز اینجوری نبود که شما به عنوان شاگرد اول سهمیه داشته باشی، باید به هر حال اون کنکور ارشد رو میدادی. آره، رتبه 1 شدم و دوباره میخوام بگم خیلی سریع اون دوره رو طی کردم. دوره فوق لیسانس هم 2 سال بیشتر طول نکشید، ولی توی همون 4 5 6 سال دانشکده 2 تا کتاب اول من در اومد که ترجمه زندگی شهری بارتلمی بود و اولی مجموعه داستانم کتاب هول با نشر چشمه در اومد. واقعا تهران هنوز شهر کافه ها نشده بود. من کافه بازی تو تهران رو خیلی دوست دارم. یعنی احساس میکنم که تنوع و تشخص کافه هایی که تو تهران هست توی شاید کمتر شهری تو دنیا باشه. من ادعا نمی‌کنم که خب همه شهرها رو رفتم، ولی کمم سفر نکردم. ببین کافه ها یا خیلی حالت زنجیره‌ای و صنعتی دارن، یا اینکه شبیهن، یک نواختن، چه به لحاظ محصولی که ارائه میکنن چه به لحاظ دکوراسیونی که دارن. تو خیلی وقتا میگی خب مثلا من مثل اینو که خیلی جاها دیدم،
اما تو تهران کافه ها هر کدوم تشخص خودشونو دارن، چه خوراکی و نوشیدنی که در اختیارت میذارن، چه فضایی که دارن. حالا اون دهه ها هنوز ما خیلی کافه نداشتیم. شاید تعریف کافه و اون کافه نشینی اصلا یه جنس دیگه ای بود. با امروز متفاوت بود. ببین پاتوقا رو تو کتاب فروشی ها میذاشتیم، بله. تو همون فضاهای تنگ و تاریک و کوچیک و بعد اینام تأثیر میذاره دیگه. تو میری هی نمیدونم مترجما رو میبینی، نویسنده ها رو میبینی، به همه شوق دیگه. و بنابراین بعدش انگار دیگه من خواسته ناخواسته خودآگاه ناخودآگاه توی این مسیر افتادم و دیگه گفتم که بیا جلو دیگه. اینجوری بود قضیه‌ام که فکر میکردم اگر من اسمم مترجم نویسنده است باید من هر سال یه تولید با کیفیت داشته باشم. ببین با کیفیت یعنی این که شما به عنوان یه آدمی که تو کار هنر و ادبیات ترکیب درستی از کمیت و کیفیت رو باید حفظ بکنی. و همینطور ببین یه سری کسایی هم هستن به خصوص تو ترجمه، من به اینا میگم اپراتور. یعنی یه عالمه ممکنه کتاب ترجمه کرده باشه، اصلا میبینی مثلا به چاپ 15 هم رسیده، ولی نه اسم اون آدم تو ذهن کسی از مخاطبا مونده و نه اون هرگز پیشنهاد جدیدی برای جامعهش داشته. ببین تو ایران یا کشورهای مثل ایران من همیشه گفتم مترجم داره جور یه سری شغلای دیگر رو هم میکشه. روانشناس، جامعه شناس، فیلسوف. چرا الان این مدلی نیست؟ اگر مثلا زیاد شده. اگه دهه 30 بود، دهه 20 بود، دهه 40 بود، من این حرف تو کامل قبول میکردم. الان همین صحبتی کردی اطلاعات به راحتی در دسترس مردم قرار میگیره. بذار من یه خورده مثالم الان میگه من به نظرم مترجم نمیتونه سوپر استار بشه. نه. ولی دهه 40 دهه 30 مترجم سوپر استار محسوب میشده. دقیقاً همینطوره. ببین برای اینکه باید یه نامه مینوشت، مثلا 2 ماه منتظر میمون جواب از انگلیس میومد که بدون معادل این کلمه چیه. بله. به خاطر همین من الان خیلی به نسل جوان، به شاگردام تاکید دارم، میگم در عین حال که ما نباید مقدس سازی بکنیم از نویسنده و مترجمای نسل قبل، اما احترام بذاریم، یعنی نقدشون بکنیم، اشتباهاتشون رو بگیم، ولی احترام بذاریم چون اون توی دوره‌ای داشته این کارو میکرده که نه دیکشنری آنلاینی وجود داشته، نه این دیکشنری‌های مفصل اصلا کاغذی وجود داشته، نه میتونسته همون لحظه برای یه آدم نیتیوی بنویسه داداش این کلمه مثلا معنیش چیه. نظرتو به من بگو، اینو بخون ببین خوب ترجمه کردن یا نکردن. بله. این که میگم که باید جور یه چیزایی رو مترجم بکشه، حالا از یه منظر دیگه بذار مثلا بازتر بکنم. ببین شما مثلا اگر یه آلمانی باشی و بخوای یه کتاب ادبیات از فرانسه زبان رو از کشور فرانسه رو برای مردم آلمان ترجمه بکنی، خیلی نیازی نیست که بیای یه زیرساخت و یه فرهنگ و یه سری چیزهایی رو هم توی اون ترجمه وارد کنی، حداقل به شکل پانویس یا مقدمه یا مؤخره، چون شباهت فرهنگی وجود داره. ولی برای این پس الان یه چیزی تو ذهنم شکل گرفت. این نکته که گفتی خیلی جالبه. برای همین تو نسل قدیم رو وقتی کتاباشون رو میخونی احساس داری میکنی کتابو از نو برات نوشتن که بفهمی. اون برجسته بودن کاری هم که داشتن انجام میدادن از این منظره. من تا حالا به این فکر نکردم. من فکر میکردم صرفا به خاطر اون تنازی ادبیات فارسی این اتفاق میفته. ولی الان که انگشت گذاشتی روی شباهت‌های فرهنگی، تفاوت‌های فرهنگی، یهویی برام کلیک خورد. چرا اون کار رو داشتن انجام میدادن؟ برای همین من میگم ما الان باید میدونی دیگه داریم نگاه مورخی اگر داشته باشیم مثلا به تاریخ ادبیاتمون، ادبیات خودمون یا ترجمه‌مون، اینقدر چیز قشنگی توش پیدا می‌کنیم. مثلا من اینو برای تو بگم، خیلی نکته جالبیه، شاید کمتر کسی بدونه. ببین زمانی که در اواخر دوران قاجار اصلا بحث ترجمه تو ایران شروع میشه و اون موقع از فرانسه کتاب‌ها ترجمه می‌شده، بعد از مشروطه هست که زبان انگلیسی و نویسنده‌های انگلیسی زبان یه خورده توی ایران ترجمه‌هاشون باب میشه. اون موقع مولیر فرانسه زبان خیلی کتاب‌هاش داشته باب می‌شده و ترجمه می‌کردن و اتفاقا مترجم‌ها هم که خیلی تعدادشون اندک بوده همشون از خاندان یعنی خوانین و اشراف در واقع بله قاجاری بودن که رفته بودن خارج زبان دربار بودن، آموزش دیده بودن. نکته خیلی جالبی داریم در مورد ترجمه پزشک یا طبیب اجباری مولیر.
که این داستان در اصل پزشکی هست که این خیلی چون الکلیه و اعتیاد به الکل داره، خب یک سری اتفاقات خنده‌داری میفته با حالا مریضاش و اینکه نمیتونه شاید درست ثبات بکنه. وقتی که این کتاب ترجمه میشه توسط یکی از همون مترجمان قاجاری، این میبینه که قضیه الکل اصلا برای اون عده‌ای که میخوان بخونن، حالا نمیگی مردم کوچه خیابون، اصلا بگو خود خاندان حالا قاجارها، اون عده‌ای که به کتاب دست میگه اصلا چیز نامعلومیه. یعنی چی مثلا اعتیاد به الکل؟ چون خب تو جامعه ایران که وجود نداره. اینو تغییر میده، طرفو تریاکیش میکنه، کاملا ایرانیش میکنه، طرفو میکنه یه دکتر معتاد تریاکی که این ملموس باشه، محسوس باشه برای مخاطب. امروز ما میگیم این یه دست بردن خیلی بزرگه، یه سرقته، بعد تو نمیتونی این کارو بکنی چون همین بچهای 12-13 ساله زبانهای خارجیشون خوبه، چک میکنن، یه مو به سر مترجم یا ناشر نمیذارن اگر یه میدونی عدم مطابقتی اونجا پیدا بکنن. ولی میخوام بگم ما یه همچین چیزای جالبی توی تاریخمون داریم. حالا ما یه نکته‌ای که به نظرم میتونیم در موردش گپ بزنیم و من واقعا کنجکاوم. اول از همه بیا تفکیک کن که تفاوت ترجمه و تعریف برای خودت و چه جنسه، چون داریم یه اشاره ریزی هم کردیم به قبلا که می اومدن کمک میکردن فرهنگه رو نزدیک کنه. از این شیطنت ها و بازیگوشی ها داری انجام میدی یا نه؟ اینو که ازار بازتر کردیم من تفاوته رو متوجه تر شدم. دوباره بیام کنجکاوی کنم ببینم حالا توی هر کدومش هم نوشتنه هم ترجمه کردنه خلاقیت کجای بازی قرار گرفته. خیلی از من میپرسن که شیوا مقانلوی نویسنده و شیوا مقانلوی مترجم چه ارتباطی با هم دارن و چه تأثیراتی روی هم گذاشتن. خب به جرئت میتونم بگم که اون بعد مترجم بودن من ذهنم رو خیلی بازتر کرد، در این حال که گنجینه لغتم به عنوان یک نویسنده خیلی به کارم توی ترجمه اومد. ببین اصلا قضیه اینجوری نیستش که اون جنس کتابایی که برای ترجمه انتخاب کردم جنس کتابایی باشه که خودم دوست داشتم بنویسم مثلا اونجوری مینویسم. نه، خیلی متفاوته. یعنی نگاهی که توی ترجمه داشتم که همیشه دوست داشتم و دوست دارم اولین ها رو به زبان فارسی معرفی کنم. اکثر کسایی که ازشون ترجمه کردم برای اولین بار تو ایران معرفی می شدن. چجوری میرفتی پیداشون میکردی؟ با همون طلب پر از اشتیاق. چیزی که داشتی تعریف توی خود کتابخونه میرفتم یا میدم اینو باید بیارم با بقیه به اشتراک بذارم و بعدم دیگه جهان اینترنت اومد و خب دستمون باز شد. ببین یا مباحثی که ترجمه کردم اولین بوده، مثلا من تو حوزه تئوری اولین کتاب راجع به ژانر سینمایی رو به فارسی ترجمه کردم، یا اولین کتاب راجع به مطالعات سینمایی یا فیلم استادیز که اصلا چیه. اولین و تا اینجا تنها کتاب راجع به ارتباط بین گیم‌های کامپیوتری و سینما. اینا ناشر می اومدش سمتت پیشنهاد میداد یا خودت میرفتی پیدا میکردی بعد میگشتی دنبال ناشر؟ ببین من تقریبا همیشه رابطه خیلی خوبی با ناشرا داشتم، خیلی رابطه دو طرفه محترمانه و مورد اعتمادی بوده. بهت بگم با شاید تمام ناشرای درجه که ایران من کار کردم به همدیگه خیلی اعتماد داشتیم. اکثرا پیشنهادهای خودم بوده، اما اونجایی هم که ناشر پیشنهاد میداده من میدم چه خوب، این سلیقه من. یه لحظه نگه دار. شیوا برای چی باید دغدغه اینو داشته باشه که برم یه کتابی که اومده در مورد تاثیر گیم‌های کامپیوتری تو قرن 21 و روی سینما کار کنه؟ یعنی یه اشتیاق و یه کنجکاوی یه کنجکاوی شخصی داشتی که خود این موضوعات برای جذاب بوده میرفتی سمتشون؟ آره. و ببین همون یه هنوز دنبال یاد گرفتن یعنی؟ هنوز هستم. ببین کم کم اون چیزی که بهش میگن سبک زندگی یا لایف استایل هم توسط خواسته های خود من شکل گرفت و هم شاید محیط بیرونی شکلش داد. ببین یه چیز، مثلا من 2-3 سال از دوران دانشگاه هنر تو خوابگاه بودم. خیلی هم اوکی بود، خوابگاهمونم خیلی شیک و اصلا مدل خونه بود. خوابگاه دانشگاه هنر اصلا
مثل خوابگاه‌های جاهای دیگه نبود. آپارتمان خیلی ترتمیز، شیک، نوساز. شما تو اون قدیمی‌ها رو داری میگی دیگه، مال زمان شاهی‌ها که نه ببین مثلا ما یه آپارتمانی بود سر بهجت آباد، خب اونجا تقاطع حافظ، و قشنگ ما واحدمون یه واحد آپارتمانی بود دیگه. شما درشو که باز می‌کردی میرفتی تو، 3 تا اتاق خواب بود، یه سالن، یه آشپزخونه، 2 تا دستشویی. این حالت جدید که اتاقه به خاطر ماهایی که دهه 60 بودیم و دهه 80 اومدیم شکل گرفت. تا قبلش خوابگاه همونطوری خیلی خوشگل و واحد و ترتمیز و اون شکلی بود. ببین ولی مثلا شبایی که بچه‌ها چون این تو اتاق این دخترها جمع شدن مهمونی بود یا فلان اینا، یه دفعه دیدم که دیگه نه اینا خیلی شیوا رو میگن بیال، نه شیوا خیلی میره قاطی میشه. یه لحظه اینجا رو نگه داریم، برمیگردیم سراغش، چون من میترسم بحث بره یه جای دیگه ای پراکنده بشه. آره پرکندگیش اوکیه، ولی میخوام نه میخوام بچسبونم. به ما علت این که شیوا درگیری این رو داره که کتاب ترجمه کنه رو متوجه شدیم، فهمیدیم که خودش انقدر اشتیاق یادگیری داره، انقدر موضوعات مختلف قلقلکش میده و میره سراغشون که بعضیاشون رو خودش میگه که آها اینو باید با بقیه در میون بذارم، میره سمت ترجمهشون. تو تالیف هنو نگفتی. آره این خیلی برای من مهمه که وقتی بیام سراغ وقتی میخوام بیام سراغ اون سبک زندگیه اینم متوجه شده باشم. خب بذار برات بگم. ببین اصلا شاید عجیب باشه که من تا یه سنی، یعنی مثلا تا 18-19 سالگی، هیچ کشش و علاقه‌ای به ادبیات معاصر ایران نداشتم. اصلا میترسیدم. خونده بودی؟ علاقه نداشتی؟ آره پس زده شده بودم. چرا؟ چون میدیدم که اینها با اون جهان رنگینی که من از ادبیات جهان میشناسم و از بچگی شناختم هیچ ربطی ندارن. ببین ادبیات معاصر ایران یا داستان‌های خیلی فرم زده‌ای بود، درگیر بازی‌های زبانی و تکنیک و ادبیات سورئالیستی یا جریان سیال ذهن، یا داستان‌های خیلی تلخ دهقانی و طبقه میدونیم، یعنی داستان‌های رئالیستی یا حتی مثلا ناتورالیستی مبتنی بر زندگی‌های خیلی خیلی تلخ. اصلاً اینا منو جذب نمی‌کرد. تو همون دوران دانشجویی طبیعتاً توی اون کتاب فروشی گردی‌ها، توی اون دوره‌ها و در واقع چیزهایی که داشتیم، ما کم کم من چش تو چش و حضوری با یه سری نویسنده‌ها آشنا شدم دیگه، تو دفاتر روزنامه‌ها، تو دفاتر مجلات، و شروع شد که حالا یه آشتی من بیام با این ادبیات معاصر ایران انجام بدم و اون قوه یا قدرت نوشتن بالقوم رو شروع کنم به بالفعل کردن. من اولین مجموعه داستانم که در اومد، اون داستان‌های کوتاه رو من قبلش اصلا نه اتودی زده بودم نه برای کسی خونده بودم. ببین یه دونه آسانسور میدونید چی بود اون موقع برای نویسنده‌های جوان؟ این که داستان کوتاه می‌نویسن هر کدوم به یه استادی تقدیم کنن و به قول به خدا تو کتاب تو بزنی زیر بغلت برای شیشه. این اصلا راهو باز می‌کرد اساسی، و این مسیری که من به عمرم نرفتم تا این امروزی که جلوت نشستم. خیلی احترام می‌ذارم به پیشکسوت‌ها، به بزرگترها، ولی خودشون هم میدونن که بسیار آدم قدی بودم و هستم و هرگز سوار هیچ آسانسوری تو کار ادبیات و شغلم نشدم. تو اگر به عنوان نویسنده کارت خیلی خوب نباشه اصلا نباید ببریش پیش ناشرین، یه جمله تو پرانتز. و چشمه قبول کرد. چجوری بفهم کارت خوبه؟ خودت باید نقطه پایان خوب بودن رو بذاری، وگرنه تو تا ابد درگیر اون پیچ و خم‌ها دالان‌های داستانتی و اون هرگز تموم نمیشه. شیوا مقانلو چجوری داره میگه این خوبه بس دیگه ادامش نمیدم نقطه رو بذارم؟ ببین به خاطر اینکه یعنی استاندارد ذهنیات چیه؟ خودم خیلی راحتم، اوکیم، خودمو میشناسم، خودم قبول دارم. در این حال که همیشه من فکر میکنم که یه درجه‌ای برای تردید در وجود انسان هست که باید باشه. اون درجه تردیده هست. اما یعنی شهودی داری انتخاب میکنی یا تکنیکال داری تو ذهنت بررسی میکنی؟ جفتش دیگه. یه جمله معروفی از ارنست همینگوی رو بگم که این همیشه فکر میکنم باید سرمشق تو همه نویسنده ها باشه. ببین میگه مست بنویس، هوشیار ویرایش کن. آفرین. مستیه یعنی شهود، اون ویرایش هوشیاری یعنی تکنیک. پس ترکیب این دوتا باید باشه دیگه. تو تکنیک بدونی ولی اون شهوده هم داشته باشی و به سراغت بیاد. ببین من اسمشو میذارم معجزه پشت کیبورد نشستن.
من قبل از اینکه یه داستانی بنویسم خیلی بهش فکر میکنم. یعنی شاید واقعا بیشتر از مثلا 2 ماه به یه داستان کوتاه فکر کنم. این تو ذهنم قوام میدم بالا پایین میره. بعد یه چیزایی هنوز برام مبهمه، یه چیزایی رو نمیفهمم باید چیکار کنم. به محض اینکه میشینم پای کیبورد من تایپ میکنم. سال هاست اصلا دیگه خیلی سال دست نویس و کاغذ ندارم. دست آدم که میخوره به اون کیبورده معجزه اتفاق میفته. یه دفعه جواب سوالات روشن میشه. میاد و تو تایپ میکنی و مینویسی. ولی تو اون 2 ماه ممکن بوده برات اون سوالا اونقدر روشن نشده باشه. یعنی انقدر تو موقعیت داستانی خودت رو قرار میدی، زندگیش میکنی که وقتی میشینی پای نوشتنش کوتاه‌ترین زمان ممکن رو تجربه میکنی. دقیقاً همینطوره. این زنده میشه. بعد من اون دوره‌ای خب الان یه سوالی، تو اون 2 ماهه خب به آلترناتیو اندینگ ها هم فکر میکنی؟ چند مدل پایان بندی برای خودت ترسیم میکنی؟ گره های داستانی رو عوض میکنی؟ اینا رو اون وقت تکنیک خاصی، کار خاصی انجام میدی یا نه؟ میای باکس های داستانی درست میکنی، مپ میکنی رو دیوار، یا همه چی توی سرت داره میگذره؟ اولین مجموعه داستانم اون داستان کوتاها و تا یه چند سال روال داستان کوتاه که داشتم، اینم بگم، و همچنان فکر میکنم داستان کوتاه یه شکل خیلی آرتیستیک‌تر و خلاقانه‌تر شاید به نسبت رمان. حالا بعدا میتونیم بازترش بکنیم. منم قبول دارم اینو، هم تو داستان کوتاه هم فیلم کوتاه. دقیقاً با فیلم کوتاه هم موافقم. آره. ببین من ولی کاری که توی اون دوره داستان کوتاه هم کردم، احساس میکنم که خواستم تمام کل ملق‌هایی رو که به لحاظ تکنیکی میشه توی زبان فارسی زد و همه عملیات محررالعقول رو که تو میتونی با این زبان انجام بدی و مخاطبت بگه واو، اون ور گرفتم از و اون کار رو تو داستان کوتاه کردم. یعنی ببین داستان کوتاهای من توی اون چند مجموعه‌ای که داشتم، شما تکنیک هایی رو مثلا توش پیدا میکنی که الانم که من به گذشته نگاه میکنم میگم مثلا عجب تکنیکی به کار بردی. داستانی دارم که اصلا مثلا با اوی بدون ضمیر جنسیت فارسی بازی کردم و تو تا آخر داستان همش مغزت قلقلک پیدا میکنی که این اوه بالاخره کیه، زن است، چه اتفاقی فلان شد. داستان دیگه ای دارم که چون مثلا ما توی زبان فارسی حتی حیوانات رو تو خیلی براشون نمیتونی ضمیر خطابی مشخصی داشته باشی، تا پایان داستان نمیفهمی که مقتولت انسانه یا یه حیوانه. یعنی میخوام بگم کارا اینجوری تک‌گویی فلان موازی نوشتن همه این اتفاقا افتاد. پس من تا چندین سال خیلی درگیر اون فرمگرایی بودم. چی داشت به اضافه میکرد؟ این شیطنت‌ها و بازیگوشیه داشتی خودت رو به خودت اثبات میکردی؟ آره. و ببین یه چیزم نیازش از کجا شکل گرفته بود؟ نیازه رو تو دیگه نمیدونی. اون که تو میگی خودت رو داری به خودت اثبات میکنی یه چیزیه که میفهمی، میتونی راجعش صحبت کنی. ولی اون که دقیقاً تا کجای ذهن یک نویسنده بهش داره تو ناخودآگاهش حکم میکنه که این گونه بنویس، اینو واقعا نمیشه گفت. یعنی تکنیکو بلدی، خب دوست داری زورآزمایی هم بکنی، اما از من نپرس که شروع اون قصه از کجا داره میاد. چون مهمه ولی اتفاقا دوست دارم بدونم ایده ها چجوری تو سرت شکل میگیره، سمت سو پیدا میکنه، چجوری پخته‌شون میکنی. حالا جلوتر در مورد فراینده هم گپ میزنیم با هم، ولی ببین چرا؟ در مورد رمانم این چه احساس نیازی در شکل میگیره که تو رو سمت و سوی این میبره که آقا من تا دقیقه 99 تا پاراگراف آخر داستان نمیام نشون بدم کاراکتر اصلی زنی یا مرده، انسانه یا حیوانه. ببین حسین، این روند پیشا پیش برنامه ریزی کردن و دقیقاً بدونی نیازه از کجا میاد، اینو راجب مجموع رمانم به درستی میتونم تشخیص بدم. یعنی اونو قشنگ میتونم بیام و یه تبارشناسی بکنم که نیازه از کجا اومده، چطور برنامه ریزی شده تو ذهن من، چطور بیرونی و عینی شده، یعنی روند رو میدونم. اما واقعا در مورد داستان کوتاه به این روشنی و دقت نیست. خب همینه که فرآیند و ما هر وقت رسیدیم به تابان با هم در موردش خیلی گپ بزنیم. آره، ولی داستان کوتاه شاید به همین علت هم هست که دوتایی معتقدیم خلاقانه تره. چون توی داستان کوتاه اون نیازه که ایجاد میشه، ببین نیازه ممکنه از مثلا دیروزی باشه که تو مثلا سوار اتوبوسی شدی و یه آدمی رو تو اون اتوبوس دیدی. ممکنه راجع به این باشه که
مثلا شما یه نفر به تنه زده و یه فحشی هم داده و ممکنه مال 15 سال پیشت باشه که یه مثلا برگ قرمز چه میدونم چین خورده جلو پات افتاده بوده رو پیاده رو و تو نمیدونی. ندونستن اتفاقا خیلی قشنگه تو این روند خلاقیت. من یه حسی زمانی که بیشتر داستان کوتاه می نوشتم تجربه می کردم، گاهی اوقات احساس می کردم یه چیزی اینجا گیر کرده، من تا رو کاغذ پیادش نکنم آروم و قرار نمیگیرم. تو هم همچین حسی رو تجربه کردی؟ همونه که میگم نمیدونی. ببین تو میخوای اون حس رو متولد کنی، بغض رو یا قورت بدی یا حالا هر اتفاق دیگه ای. ببین اصلا نه لزوما مثلا حسم نبوده، یه جمله، یه صحنه. ببین همینه که دست آدمو باز میذاره که با اون شهوده خیلی ور بره. حالا تکنیکیش بکنه، یه وقتایی هم نه، تو مثلا همونطوری خام ممکنه بنویسی. ولی اینو میخوام بگم در مورد نوشتن رمان که یک امر، میدونی چطوری بهت بگم، صنعتی تر، دقیق تر، شاید حتی ماندگارتر و تاریخ سازتریه در اصلا روند تاریخ جهان. خیلی دیگه نمیتونی بر اساس صرفاً شهود پیش بری. اون کتاب‌هایی که در طول تاریخ تأثیر گذاشتن، زندگی آدم‌ها، جامعه‌ها و کشورها رو عوض کردن، در نظر بگیر که اکثراً رمان بودن و اکثراً پلات‌های مشخصی داشتن. داستان کوتاه همونقدر که به تو عشق میده، یه خلاقیت و یک در واقع کار شهودی عاشقانه هست، منتظر نباش خیلی ماندگار بشه در جهان. واقعیت تلخه. شاید تا روزی که یه کسی اون کتاب مجموع داستانه کوتاه تو یا تک داستان تو یه جایی پیدا کنه و بخونه، حال بکنه باهاش. اما واقعیت اینه که در طول تاریخ خیلی داستان کوتاه ماندگار نبوده. جرقه هایی چرا؟ تو الان مثلا ممکنه بگی که از فلان نویسنده ایرانی مثلا فلان داستانش یادم موند، اما اینو تویی میگی که یک آدم فرهیخته هنری متعلق به جامعه، میدونی مثلا اون الیت خواننده ها هستی. زمانی ما راجع به ماندگاری یک کتاب صحبت میکنیم و میتونیم بگیم یک کتابی ماندگار شد که آدمی که شغل معمولی تری داره، میدونی اونی که شغل مردم تو زندگیشون اصلا جاری شده باشه، همه خونده باشنشون، اونی که شغل معمولی تری داره مثلا اون بیاد بگه که سگه اینطوری اصلا ادبیات جدی تو ایران هیچ وقت همچین تجربه رو برسیم دقیقاً به همین نکته که یعنی ادبیات عامه پسند. من 1000 تا الان بامداد خمار اومد تو ذهنم، نمیدونم. حالا خیلی به حرفمون جالبه داره پیش میره، ولی من میگم کجا اون آشتیه بعد صورت میگرفته در ادبیات ما که خیلی دیر آشتی اتفاق افتاد. شاید همیشه میگم تو 10-12 سال اخیر، جایی که باید نویسنده های ما اون نگاه بگیم دارای رسالتشون یا حالا هر اسمی که میخوای روش بذار و اون تکنیکشون و اون روشنفکری و اون فرهیختگیشون رو با قصه های ترکیب میکردن که اون قصه ها رو مردم دوست داشته باشن. این دو پارگی که بین ادبیات زرد و ادبیات خیلی جدی کمخوان به وجود آمد، این بیچاره کرد ادبیات ایران رو. هنوزم کرده. همین دیگه. ببین یه اونور ما یه آدمایی داریم به عنوان نویسنده های خیلی پاپ عامه پسند، دیگه عامه پسندم نه، خیلی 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 زرد. ببین کتابای 700 800 1000 صفحه‌ای می‌نویسن. بله. پلاتا این به این فقط اسم کاراکترها عوض شده، اون یکی یه پولداره مثلا. اون اتفاقی که باید توی جامعه ما میافتاد که ما رمان به معنای استاندارد جهانی داشته باشیم. میدونی رمان تاثیرگذار، ادبیاتی که در این حال که مردم میخونن و دوستش دارن تحمیق نکنه مردم رو، در جا اینها رو نگه نداره سر همون جایی که بودن، دستشون رو بگیره، یه سوال براشون ایجاد کنه، یه فکری بالا ببرتشون. تو شکل زندگیت یا تأثیری که دلت میخواد بر آدم‌های دیگه داشته باشی دقیقاً از تجربه‌های منفیت داره میاد. شیوا مغانلو اذیت شد. ببین این دوتا رو چطوری به هم وصل می‌کنی؟ این سختی‌ها چی بوده که خروجیش این شده که شیوا تو 22-23 سالگی یه کاراکتر جدی باشه که نگاه جدی به کار داره، به نوشتن داره، که رو مخ دانشجوی دیگه بره. یه چیزی بهت بگم، حتی دوران دانشجویی که تموم شد توی اون
دور همیا و گروهایی که بودیم که حتی یه سری بچهای جوونی که همه شروع کارشون به عنوان نویسنده و مترجم بود. حالا اسم نمیارم طبیعتاً دیگه. دوست داشتی هم ببر، ما مشکلی نداریم. نه ترجمه اینه که اسم نیارم، ولی ما مشکلی نداریم، هر جو خودت راحتی. آدمایی که بالاخره همشون مثلا شاید الان یا یکی دو کتاب دارن یا بیشتر یا کمتر و یه دوره درخشیدن کاری کردن و کم رنگ شده. آره، ولی اینو میخوام بگم حتی جدا از دوره دانشگاه ما دیگه وارد آدمای بزرگی بودیم که جامعه و فضای کار شده بودیم. یه جایی رسید که خیلی جدی بهم گفتن که آقا شیوا رو تو مهمونی‌ها دعوت نکنیم. خیلی ضد حال. الان نسل جدید میدونی بهش چی میگن؟ سوبر. میگن طرف سوبره. به خدا همین بود. سوبر بودی حالا؟ واقعا هم سوبر بودی؟ آره تو من میشستم رو مبل اونور سلام بابا بعدش. ببین یه جاهای جوونی جهان رو تجربه میکنی، اصلا باید مثلا از این شیطنت‌ها باشه فلان، جوونا دارن ساخته میشن. حالا من به هر دلیلی اصلا خیلی حال نمی‌کردم. ولی زندگی برات جدی بود از اول؟ زندگی جدی بود. ببین تیکای فانتزی و غیر جدیش مال خودم و ذهن خودم و کوزی کورنر مغز خودم بود. اون نمایی که در بیرون وجود داشت این بود که جدی بگیر، سخت کار کن. یه جمله‌ای دارم تو فکر می‌کنم که 2 تا داستان کوتام تو یکشم آوردم، اونم اینه که من زندگی رو خیلی جدی نمیگیرم ولی با شوخی هم نمی‌کنم. و من فکر می‌کنم خیلی از تجربه‌هایی که هم نسلای من زندگی رو خیلی جدی نمیگیرم ولی با شوخی هم نمی‌کنم. کلیدا. ببین شاید شکستایی که یه سری از هم نسلای من خوردن که خیلی خوب شروع کردن ولی فید شدن به خاطر این بود که دیگه زیادی شوخی گرفتن یه چیزایی رو، یا خودشون رو انقدر جدی گرفتن که نتونستن. آره اون وسطه رو گم کردی. آره من احساس میکردم که خب قضیه فقط نیست که من الان یه دونه کتابو درآوردم. شیوا سال بعدت چیه؟ یعنی کتاب چاپ نشده بود من برنامه ریزی کار بعدی رو داشتم. و الان که یه سری ازم میپرسن، مثلا پارسال بود توی جمعی بودیم و یکی از همین کتابای من تشکیل شده بود، بعد اون دوستی که داشت صحبت می‌کرد میگفت خیلی عجیبه برای من خانم مقانلو، داشتم باهاش قبل این جلسه صحبت می‌کردم، بعد این خیلی دقیق داشته میگفته که اردیبهشت فلان کتابم قراره در بیاد، مثلا شهریور این بشه، مثلا پاییز این بشه، تو چطور میدونی؟ مگه میشه؟ و من میگفتم مگه جز این راه دیگه هم هست؟ تو نگاهت به کار نگاه حرفه‌ای شده، نگاه هنری نی. دقیقاً هم. یعنی قشنگ کسب و کار خودت میدونی، حرفه خودت میدونی. و حرفه‌ای که من باید هر روز دوباره توش خودم رو آموزش بدم. حالا جالبه دیگه، حالا اون دغدغه‌ها و ریشه ها و ارزشایی که دنبال میکنی که سر جاش هست. تو وقتی اینطوری هستی آدمی میشی که دیسیپلین داری، خیلی کاراکتر پیدا میکنی، روش و مدل کاری برای خودت میسازی تو طول مسیر. دقیقا همینطور. دیسیپلین خیلی زیاده. ببین این وارد زندگی شخصی منم شده. ناخودآگاه داری به سوال اول اصلیم جواب میدی ها. چه خوب. تو خیلی داری هوشمندانه هدایت میکنی، مرسی، چون من که متوجه این هدایته نیستم. ولی اینو برات بگم که ببین من اگه یه نفر خیلی از مهمون سرزده خوشم نمیاد، همه اینو میدونن، اصولا از خیلی رفت آمد خوشم نمیاد، همه اینو میدونن، خودم مجبور نمی‌کنم به خیلی رفت آمدها، میدونن همه اینو، در این حال بسیار آدم مؤدب و حرمتداری هستم. اما اون ادب و احترام اصلا به این معنی نیستش که بخوام خودم رو در رو درواسی چیزی قرار بدم. به هر حال میخوام اینو بگم که حتی اگر کسی سرزده خونه من بیاد، همیشه همه چی بسیار مرتب و سر جاشه. چی داره بهت اضافه میکنه این نظم محیط؟ حتی اول وایسا بیا اون چه جالب شد. بر من میتونی از روتینات یه ذره بگی؟ روتینا یعنی چی کار میکنی؟ ببین فضای کار خاصی داری؟ صبح زود به نسبت باز جهان کاریم، یعنی من مثلا 7 بجای 11 صبح پا شدم 7 و نیم بیدار میشم. من حتما صبحونه خوردن هست جزو کار روزمرم. اینجوری نیستم که میل ندارم چای تلخ، قهوه تلخ، نه، قشنگ صبحانه. هفته 3 روز ورزش میکنم.
و اصولا آدمم که همه کار من طرف صبح تا بعد از ظهر باید انجام بشه. یعنی ورزشمو صبح باید انجام بدم. اگه قرار کاری هستی که دفاتر انتشاراتیمون میخوام برم، طرف صبح باید برم. کلا ارتباطم مرسی با محیط و با انسان‌ها و با همه چی باید طرف روز باشه. روزی 2 بار غذا رسانی دارم به گربه‌های محل، خیلی برام مهمه. اگه نیاز به دوا درمانی باشه، به هر حال همون غذا رسانی روزانه. من همیشه گفتم حتی تو دوران کرونا هم اینو داشتم، با 6 تا ماسک و دستکش و الکل، چون میگفتم اون موجود درکی از کرونا نداره و منتظره. و حتما نوشتن یا ترجمه کردن روزانه حتما حداقل 3 ساعت از زمان منو میگیره. بعد از ظهر؟ نه دیگه، از همون تو تایم صبحم شروع میکنم. اگر نتونم صبح تمومش کنم، مجبور میکنم خودم و ناخودآگاه که عصر دیگه باید بهش برسم. یعنی من باید به اون عددی که تعیین کردم برسم. تعداد لغته؟ توی ترجمه بله، و تعداد صفحه. توی تالیف اون نیاز ذهنیه. ببین یه اون فصل اگه رو ببندی، یه موضوع رو ببندی، اصلا ببین حتی نگیم بسته بشه، یه چیزی هست که اون باید اون روز میومده رو کاغذ، اگر تایپ میشده، اگر این اتفاق نیفته پیشرفته حالم بده، اصلا نمیتونم. میبینی خستم، مثلا چشا سرخه، ولی میگم خب شیوا الان اگه اینو ننویسین پریده، یعنی حسه رفته. بعد چجوری این کار داری انجام میدی؟ این یه هایی میشینی مثلا پشت کیبورد و مانیتور شروع میکنی همینطور 1 ساعت 2 ساعت تایپ کردن؟ بله میرم جلو و یه جایی تو مجبوری همش یا دیلیت کنی. ساختار بندی میکنی؟ خب الان میدونی مثلا چه مدلی دیدی؟ این دیوارا رو دیدی؟ دارم، برای تابانا دارم. آها، برای کار بزرگتر پیچیده ترایم. برای همین توی تابانا گره هارم مدیریت شده تر داری. دقیقاً این اتفاقه داره اونجا میفته. ببین تو توی ترجمه کردنه اون دیسیپلینه و نظم رعایتش راحت تره، چون مبنای تو یه خلاقیتی که یه آدم دیگه انجام داده و تو حالا باید با مهارت اون رو در واقع فارسیش بکنی. حالا دیگه تکنیکا رو بلد باشی، زبان فارسیت خوب باشه، انگلیسیت خوب باشه و غیره. ولی وقتی که پای نوشتنه به وجود میاد دیگه برای خودت خیلی صفحه نمیتونی بذاری. بازم من به خودم میگم شیوا عیبی نداره 1000 کلمه بنویس، فوقش آخرش پاک میکنی دیگه. ولی این دسته مغزه باید کار بکنه. این روتینی که تو میگی خب اون وقت مثلا تبدیل میشه به این که من گیاهخوارم، 4 سال گیاهخوار شدم، بنابراین غذا پختنه یا غذا سفارش دادن شاید یه کوچولو مثلا سخت‌تر باشه. البته خدا رو شکر اینو بگم تهران خیلی خوب شده برای گیاهخوارا. الان دیگه اکثر رستورانا دارن بخش گیاهی دارن، خیلی ترتمیز، خیلی خوب میارن خونه، همه چی اینجا هست. تو سفرها یه کوچولو اذیت میشم، خیلی تو شهرستانا هنوز این قضیه غذای گیاهی جا نیافتاده، عیبی نداره جا میافته اونم. بعد فیلم دیدن. ببین من باید هر روز حداقل یه قسمت از یه سریال ببینم. یعنی چشمم چند وقت اینطوری؟ سال هاست. عدد بگو. 1 سال؟ 5 سال؟ نه موضوع بالای 15-16 ساله. نه بابا چقدر طول کشید تا به این برسی؟ به این ترکیب بندی آزمون خطاها رو داشتی انجام میدادی، یهویی دیدی آها اینه دیگه، مدل من اینه، مدل من اینه دیگه. شیطنت داشتی میکردی؟ قبلا داشتی میگشتی دنبالش؟ میدونی این سوال چرا دارم طرح میکنم؟ که یکی که داره میشنوه میبینه اگر هنوز پیدا نکرده که چه مدلی بهره‌وری خودش رو بالا ببره، شاید مثلا بهش ایده بده صحبت تو که با این کار این جنسی من تونستم سبک خودم رو پیدا کنم. اصلا جستجو میکردی، اصلا موضوعیت برات داشت که چی کار کنم خروجیام بهتر بشه، چی کار کنم تعداد کارهایی که میخوام انجام بدم بیشتر باشه، چی کار کنم زندگیم فشاری که روم هست راحت تر بشم ازش. ببین من فکر میکنم یه مجموعه چیزاییه که شاید هیچ وقت این نقطه ها رو به صورت فردی در نظر نگرفتی و بهش آگاهی نداشتی، ولی اینها کنار هم پیش اومد و شد. ببین زندگی منو خیلی مسئولیت پذیر کرد. من یه بچه یکی دونه به صورت بالقوه لوسی بودم که اصلا تربیت شده بودم برای اینکه مثلا پرنسس بابا باشم.
آب تو دلم تکون نخوره، میدونی؟ و بعد یه دفعه اون طغیانی که کردم، خب افتادم توی مسیری که اون دیگه پرنسس نداریم دیگه. رابطت چی شد بعد از اون قضیه با خانواده؟ ببین خیلی سخت بود براشون، یعنی پذیرش این قضیه بسیار دشوار بود. شاید فکر می‌کردن که یه هوا هوس زود گذره، بعد اینکه این بچه رو خب ما تربیت کردیم که بره مثلا حداقل من متخصص فلان بشه اینا. ولی میدونی به محض اینکه من تو دانشگاه همون دوره لیسانس شاگرد اول شدنام شروع شد و لوح و فلان و جایزه، خیلی دیگه بابا راه اومد. مامان از اول همراه هم بود. من فکر می‌کنم مادرها شاید نمیدونم ناخودآگاه اصلا زندگی اینجوریه که بابا مخالفت کنن، مامان مثلا یواشکی بچه رو همراهی بکنن. ولی وقتی که دیدن که نه این اومده آره مقالاش داره چاپ میشه تو روزنامه، ستون داره تو مجلات، دستاورداری که دیدن، آره قضیه جدیه. آره ببین یه سری چیزهای هست تو زندگی که تو رو ناخودآگاه مسئول‌تر میکنه نسبت به جهان، نسبت به خودت. بعد اونا که از دست برن مسئولیت میمونه و شاید حتی با تو یه مقداری با اون از دست دادن و مهربون‌تر هم به جهان بشی. حالا من خیلی نمیخوام قضیه رو باز کنم به دلایل احساسی و شخصی، ولی چرا پرسیدم کی؟ چون دنبال این بودم که گفتی 15 سال روتین زندگیم اینطوریه. میخواستم ببینم کجا قرار گرفت و متوجه شدم از 2-3 سال به بعد متوجه شدی باید حتما یک اصول فردی و یک برنامه ریزی روزانه زمانی داشته باشی. پس تاثیرگذار بوده خیلی زیاد، به خاطر اینکه ببین تو وقتی موجودی داری که باید ازش مراقبت کنی، نه خیلی تعداد ساعت زیادی میتونی بیرون خونه بمونی. اگر بیرون باشی باید برگردی به اون غذا بدی، بازی کنی و دوباره به دنبال کارت، یعنی به عنوان یک آدم اوکی برای اون. وگرنه دیدیم دیگه آدمایی هم هستن که چجوری رفتار میکنن. خب بعد وقتی که تو مجبوری ساعت بیشتری توی خونه باشی، خونه باید برات تبدیل بشه به یک مکان خیلی امن و دوست که بتونی بمونی. دقیقاً من شاید یکی از دلایلی که تونستم خیلی پرکار باشم اینه که در تمام عمرم تمام کارهام هوم آفیس بوده. اینجوری نبوده که من سر صبح مثلا پاشم 2 ساعت تو ترافیک بمونم، بعد با کمبود اکسیژن، با اعصاب خورد، میدونی مترو، اتوبوس، درگیری با آدما ناخودآگاه پیش میاد، یا جا پارک، ماشین شخصی. الان من تو ذهنم خودم مرور کردم، دیدم تو این 11 سال که این جنسی شدم بازده چقدر رفته بالا. خیلی بالاتر رفته. و بعد جهان اینترنت چقدر به ما کمک کرد که تو بتونی همچنان بیشتر هوم آفیس باشی. خب و اینکه تو اون لباسی که دلت میخواد بالاخره مثلا تو خونه نشستی. منتها این یه چیزی هم داره، یه پاشنه آشیلی داره، ممکنه طرف خیلی الخی بشه و ول کنه. اتفاقا دیسیپلینه یعنی چی؟ یعنی خیلی خب تو حالا مثلا لباس راحتی تنته، ولی ساعت 8:30 برو بشین پشت کامپیوترت کار کن دیگه. نه حالا چون تو خونم حالا ولش کن حالا فلان. تو یه کتابی هم ترجمه کرده بودی که روتینای هنرمندای بزرگ، اونو کی ترجمه کردی؟ ممکن خود اون هم بهت ایده و الهام داده باشه که باید برم برای سبک زندگی خودم یه آفرین. گفتم که هر چیزی که ترجمه کردم برای خودمم یه چیزی داشت. ببین اونو از یک از سفرام آوردم اون کتابو. دیلی روتینز بوده اومده انگلیسیش. آفرین. و مقدمش خیلی جالب بود. نویسندش میگفت که بابا من خودم اصلا دردم اینه که چطور میشه زندگی هنری حالا خورده یلخی رو جوری ترتیب مثلا اثر داد و منیج کرد که پولم از توش در آورد. این دوتا با هم نمیسازه. بعد خودش هم نویسنده نیویورکر بود. برای رسیدن به جواب خودش رفته بود مثلا 170 تا آدم و روزی یه روز کارشون رو از صبح تا شب در آورده بود. این چیکار میکرده؟ این اگه نقاش بوده ممکن بوده 1 ساعت فقط بشینه به بوم سفید نگاه کنه، ولی اون بخشی از کارش بوده. این نگاه میکرده. اون یکی دیگه کفش میپوشیده، سامسونتشو برمی‌داشته، خدافظی می‌کنه، گفتم میرم دفتر کار. بعد دفتر کار تو زیر زمین خونه بوده ها، ولی بعد لباس کارشو میپوشیده. یا اون یکی اینجوری بوده، اون یکی مثلا اونطوری بوده، اون یکی خیلی خوب اصلا رو تخت دراز می‌کشیده کل روزو، اما کل روز کسی نمیتونسته وارد اتاق بشه چون اون رو تخت مشغول مثلا تایپ کردن و ماشین تحریر بوده.
آره این روتینه وقتی تو میبینی مثلا آدمایی که نظر تو موفقن، الگوی موفقیت فرق میکنه. ولی من اون نویسنده فلان اون موفقه، هم که الان این همه سال گذشته اسمش موندگار موفقیت دیگه. پس اون به یه روتینی پابند بوده که اون روتینه به نظر من خیلی مثبته، خیلی میتونه بهت کمک بکنه. منتها باز تاکید میکنم باید تو به اون روتینت یه ذره شور و حال و یه خلاقیتی هم اضافه کنی، وگرنه تبدیل ماشین میشی دیگه. ماشینی که مثلا هر روز این کارا رو میکنه، حالا چه تو خونه خودش باشه، تو خیابون یا محل کار، لازم داری یه جاهایی یه کوچولو بشکنی. لازم خودت داری بزنی چه جوری میشکنیش؟ یکی سفر. در سال چند ماه سفر داری میری؟ ببین در ماه چند بار سفر؟ مثلا من تقریبا حالا سفر کوتاه‌تر اگر بخوایم به شهرهای اطراف حساب بکنیم که مثلا ماهی یه بار میشه، ولی فصلی بخوای بگی به استانهای اطراف و شهرهای اطراف هم که مثلا فصلی 2 بار اتفاق میفته. سفر خارجی هم که خب دیگه پول حرف اوله و این شرایط کرونا اینا مثلا چیز کرد، ولی اونا هم دیگه پولش باشه میرم و خب کامل یه بخش جدی از آره روتینت هم محسوب میشه بارو دیگه. بندیل سفر و چی ببری و مثلا چیا داشته باشی و چی کار بکنی. بعد ببین خاطرات منفی هم زیاد دارم از سفر دیگه. یعنی اینو میخوام بهت بگم اتفاقا شاید یه نکته باشه خیلی در نظر نگیرن، آدمی که سفرش زیاد میشه ترساش هم زیاد میشه، چون یه بلاهایی ممکنه تو سفر سرت بیاد که تو وقتی تو خونت نشستی نرفتی اصلا از وجود اونام بیخبری. پرواز ترانزیت، رسیدی این فرودگاه وسطیه، پرواز بعدی بلند شده رفته، تو موندی توی کشور غریب، اصلا کجا اجازه خروج هم نداری. وای یعنی ببین اینا اتفاقا میخوام اینو بهت بگم، سفرهای بیشتر ترس آدم رو هم بیشتر میکنه. این واقعیت اصلا موقعیت‌های جدیدی رو تو ذهن تو میسازه دیگه. یعنی یه سری کمک‌های این جنسی هم داره برات. 100% که اونا رو بهتر به قصه تبدیلشون کنی تا یه خورده بار تروماتیکش کم بشه. آره. اینو بگم خیلی از داستانایی که ما می‌نویسیم به خاطر کم کردن اون تروما هاست. ببین من دقیقاً میدونم که کدوم داستان کوتاهمو سر کدوم مثلا ضربه عاطفیم نوشتم. برای رد شدن و بستن پروندهشون یا کم کردن آتیش زیرش حلش میکنی یا کمش میکنی؟ حلش میکنم. ببین تقریباً پرونده بازی ندارم. البته اینم دروغه که آدم بگه که من هرگز مثلا گذشته فکر نمیکنم. من گذشته با آدمن دیگه. این وقتتون که میسازم میای جلو. مسئله اینه که دیگه باش درگیری نداشته باشی. اون مهمه. درگیریه که تموم بشه و تو بتونی به راحتی ازش صحبت بکنی، یعنی اینکه دیگه روی ردش کردی دقیقاً. قدرتی نداره برای آره دیگه. یاداوریه اشک تو در نمیاره. نه عصبانیت هم نمیکنه، خوشحالت هم نمیکنه. دقیقاً. قصه نوشتن میشه تجربه. خیلی کمکم کرد. ببین من دقیقاً میگم خودم میدونم که کدوم حال خیلی خیلی بدو داشتم که شاید حتی مثلا به خودم میگفتم مردن الان مثلا از این وضع من مثلا تحمل این چونم درد عاطفی خیلی بهتره. و نشستم نوشتم و زنده موندم، ادامه دادم. ریشه تابان هم از این جنس بود. ببین تابان یه تقاطعیه از تمام آن چیزی که شیوا مقانلو رو ساخت تا این لحظه. از تمام چیزهایی که دوست داشتم، کودکیم بود، نوجوانیم بود، دغدغه هام بود، حتی چیزهایی که بدم می اومد. از تمام باید و نباید هایی که فکر میکردم باید تو این جامعه و تو این کشور تو این زندگی وجود داشته باشه. از تمام تروماهایی که تجربه کرده بودم. از آن چیزی که فکر میکردم. چند سال داشتی بهش فکر میکردی؟ خیلی سال. که الان داری همه رو میگی برام جالب شد بدونم. چند وقت درگیرش بودی بعد استارتش زدی؟ ببین شاید بهت بگم که ناخودآگاهش از سالای مثلا شاید مثلا 85-86 شروع شده بود، ولی نه به این روشنی. دانشکده‌ام تموم شده بود، نه سن بیشتر بود. من سال 82 دانشکده رو تموم کردم. یادمه که تا سال مثلا شاید 85-86 اینا، یا حتی سال 88 رو بگیر. آره تا سال 88 مثلا یه گاهی یه قلقلکی میومد که مثلا دکترام شرکت کن. بگم اصلا هیچ وقت برام دکترا گرفتم و خوندن اصلا دغدغه نبود. ولی جالبه که 2-3 بار امتحان دادم
همشو قبول میشدم، تو گزینشه رد میشدم. اگه کمک کردش که نویسنده تر و مترجم تر بشی دمشون گرم. همینو میگم. ببین شاید من اگه استاد دانشگاه میشدم به تو الان هستم، ولی خب خیلی فرق داره. استاد دانشگاهی که خروجی دیگه غیر از تدریس نداره، اصلا هیئت علمی شده باشی به لحاظ مالی بسیار بسیار فرق میکنه. ولی ببین من یه روزی به خودم بگم شیوا تو هیئت علمی شده بودی، هفته 44 ساعت صبح میرفتی دانشگاه دست در میومدی، خب دیگه زندگی این نبود. این فرق میکنه با اینکه مثلا هفته یه روز دو روز مثلا میرم یه درسمو میدم میام زندگیمو میکنم. ولی اینو میخوام بگم، من دقیقا یادمه که توی یکی از مصاحبه های علمی اون دوره های دکترا کجا بودم، دانشگاه هنر اصفهان، چون یادمه برای پژوهش هنر تهران رتبه آوردم، فلسفه هنر تهران رتبه آوردم. آره اونجا بودم. بعد میپرسن ازت که پروپوزال دکترا چیه، چون دوره دکترا برعکس لیسانس و لیسانس اولش از پروپوزال نهایی رو میخوان. و من یادم اونجا گفتم که من میخوام به عنوان تز نهایی دوره دکترا یه رمان بنویسم بر مبنای یه رازی که توی آثار باستانی اصفهان وجود داره. چه سالی بود؟ ببین فکر میکنم مثلا شاید 6-7 اینا بود. خیلی حافظم توی چیزهایی که دیگه دوستشون ندارم. 2006 مثلا میشه. ببین یه چیز میدونی چرا میپرسم؟ چون کتاب من یاد دن براون میندازه و اون موقع ترکیده بود. آره دیگه، آره یعنی میخوام بگم که به ما هم رسیده بود. درست میگی. ببین و انقدر همه مبهوت به من نگاه میکردن مثلا یعنی این چی داره میگه مثلا. و فقط یادم بعدا یه خانمی بود تو اونا که خانم جوونی بود از آلمان اومده بود مثلا درس خونده بود اونجا. بعد من گفتش که ببین خیلی جالبه تا کی باید دانشجوی ما پایان نامه‌ای بنویسن مثلا طرح کاشیای دوره ساسانی، این فقط خودش بخونه استاد راهنماش بعد بره ضبط بشه آرشیوشه تو کتابخونه. ولی اینو میخوام بگم از اون دوره این داشت شروع میشد. حالا ولی برو عقب‌تر، اون سفرنامه‌هایی که بابا می آورد خونه. سفره پس از اینجا اومده. سیاحینی که به ایران اومده بودن، اونایی که از ایران رفته بودن کشور اون معما و گره ها و اینا از اون میده. سفر از این بعد. بعد مثلا خب من داستانای جنایی و فیلمای جنایی خیلی دوست داشتم، اینا برام جالب بود. بعد خب خودم عنوان یه زن نئونوار دوست داری؟ خیلی اصلا خیلی درس میدم. الان اینو گفتی قشنگ اصلا عشقم دارم نقطه ها رو بحث میکنم به خیلی خیلی ماهرانه ها داری جلو میای. مرسی. ببین من همه اینا میدونی این هی به هم وصل میشدن، نزدیک میشدن. بعد یه دفعه یه جرقه‌ای زدن که شاید حتی روز اول من اسم اون زنه برام خیلی روشن نبود. اینجوری بهت بگم یه داستان کوتاه شد اول که اصلا شخصیت تابان توش نبود. من توی مجموعه یه راوی فقط داشتی یه داستان کوتاه نوشتم، تو مجموعه چیزام چاپ شد، آنها کم از ماهی ها نداشتن. یه داستانی به نام گوش کهندش. خب خیلی کوتاهه. این مجموعه هم مجموعه بود که یه جایزه هم گرفت. بله 2 تا جایزه گرفت. آره با نشر سالس در اومده بود. فکر کنم اوایل دهه 90 یا بله. آره. چون یادمه این کتاب. آره این داستانه رو یادم نمیاد. مگه اینکه الان تعریف کنی یهویی مثلا یادم میاد. چیز داستان خیلی کوتاهیه در مورد دقیقاً یه همون حمله مغول هاست به شرق ایران، حالا به همون منطقه مثلا خراسان، و یه مجسمه‌ای که شکل گوشه و این از اونجا از اون شهر خارجش میکنن و این در نهایت توی اون شنهای صحرا دفن میشه و هنوز داره میشنوه. ببین خیلی شکل شاید بگم سورئالیستی یا اولیه یا خام اون چیزی بود که بعدها در واقع به تابان تبدیل شد. اما مطمئنم که از اون داستان کوتاه هم اومد. یعنی اون داستان کوتاه خیلی نقشش رو این که من بشینم و این ایده تابان رو عملی کنم. و یادمه که دقیقاً من همون موقع یه پیامی گرفتم، حالا ایمیل بود کجا بود اینش یادم نیست، یکی برام نوشتش که اینو نمیشه رمانش کنین. نه بابا خدا شد. گفت این رمان میشه.
آفرین. بعد میدونی اینا خب همه چیز میشه دیگه. یا اون تشویق بچه مدرسه است که چقدر خوب داری اشا می نویسی شیوا. اینا کنار اون که من از رمان‌های ایرانی معاصر بدم میومد، زده شده بودم. یعنی احساس میکردم که آقا نه اون زرده رمانه که 40 تا چاپ رفت و نه اون چیزی که لحاظ ادبی سنگین ترین حالت ممکنش نمیتونی ارتباط برقرار کنی. 5 نفر حالا جایزه‌ام گرفته با 5 نفر این کتابو نمیتونن بخونن. و دیدم که خب شیوا اگه دیگه ادعایی داری که فکر میکنی تو سالهاست تو این حوزه خوندی، نوشتی، نمیدونم ترجمه کردی، کله معلقاتو تو فرمای داستان کوتاه زدی اینا، ها حالا بی وسط ببین که چی داری که توی تابان بیاری. اگه بخوای برای کسایی که حالا مثل من خوششانسی نداشتن که خونده باشن خیلی سریع و مختصر پلات داستان رو معرفی کنی، چجوری این کارو میکنی؟ مجموعه تابان رمان هایی هست که گرچه شخصیت مرکزیشون یه نفره، خانم دکتر تابان رودکی که دکتر باستانشناس جوان و خیلی فعال و مشتاق و سمجه، اما داستان ها اصلا جدا هستن، میشه کتاب ها رو جدا خون و هر کدومشون داره توی قسمتی از ایران اتفاق میفته. هر کتاب این گونه هست که تابان به ظاهر بنده خدا برای حل یک مسئله باستانشناسی و یک کشفی کاوشی میره یه جایی از کشور یا مجبور میشه بره، اما ناخودآگاه وقتی که میرسه میبینه در یک ماجرای پیچیده معمایی جنایی پاش گره خورده که حل کردن اون فقط ریشه در دانش این زن و احاطش به تاریخ و جغرافیای ایران داره. در واقع این یک مثلا لارا کرافت هالیوودی نیست که بخواد بپره و بجهونه، نمیدونم تیر بندازه و فلان و اینا. این یک زن بسیار معمولیه با توانایی‌های بدنی معمولی، اما خب هوش و قدرت استنتاج و یک دانش بیشتر. برای مثال در اسرار عمارت تابان که ما اصطلاحاً میگیم تابان 1 چون ترتیب نوشته شدنش اون اول بود، این رفته دژ بلقیس در خراسان شمالی، اون دژ هست. و ببین من تمام این کتابا رو بر مبنای هم سفرهای خودم و عکس و فیلمایی که میگیرم، هم سالها خوندن و آرشیو و برو کتابخونه و برو مثلا مطلب جمع کن و اینترنت و مصاحبه یالم با آدما، مخاطبای من میتونن با جی پی اس و نقشه این مسیرها رو دنبال کنن. یعنی کاروان سراها، جاده ها، اون پایلت‌های محیط زیستی، میدونی ده ها، اینا همه هستن. ولی داستانه دیگه تخیل منه. این دژ بلقیس هم هست. این میره اونجا و درگیر یه ماجرایی میشه که مربوط میشه به شب حمله مغول به اون منطقه. و در جلد 2 که بهش میگیم برج استخوان، این بار قضیه یزده و این میره یزد و توی تمام اون پلاتای مکانهای باستانی تاریخی یزد، مسجد جامع تو بگیر تا اون گوردخمه‌های زرتشتیان، باز یک ماجرای پیچیده جنایی پیش اومده که ریشش برمیگرده به زمان احمدشاه قاجار و حضور زرتشتی‌ها توی اون شهر و همه اونجا وجود داره دیگه. داستان تخیل منه. قسمت 3 که امیدوارم یه به زودی چاپ بشه، الان منتظر مجوز ارشاد هستیم در این لحظه‌ای که صحبت می‌کنیم. این رفته دیر یا صومعه سنت استپانوس در جلفای تبریز و دوباره رد معمایی که به زمان صفوی میرسه و این معما یه جوری داره از تهران و یه موزه شروع میشه و یه بخشش تو تهرانه و یه بخش اونجا هست و حتی یه کوچولو مثلا یه رازی از سمت نشابور انگار باز میشه. و در واقع که من هدفم اینه که با تابان تاریخ ایران، جغرافیای ایران، یک بخشای به خصوص مقفول اما بسیار جذابش رو تیکه تیکه کنار هم بذارم و یه تصویر از ایران بسازم، به خصوص برای مخاطبای جوانترم که اینها در حالت عادی هرگز ممکنه نرن کتاب تاریخ هنر یا مثلا تاریخ سیاسی فلان بردارم، مثلا تیموریان چی شد، خوارزمشاهیان چی شد، نمیخونن، خود ما هم نمیخونیم. اما وقتی تو داری معما رو اینجوری مطرح میکنی که ببین این پادشاه صفوی که دستور داد پسرشو بکشن، بعد اینجوری شد حالا مثلا امروز این رازه اینجا رسیده، بعد اونطوری مخاطب یاد میگیره، بعد کشورش براش مهمتر میشه، بیشتر دوست داره، شاید بیشتر بمونه. من احساس میکنم خیلی این چیزایی که داری تکیه روشون میکنی، اشاره میکنی، واقعا برات اهمیت داره یا آره. چون مثال ما دیدیم اون 4 تا کتاب دنبران، اسم کاراکتری چی بود؟ رابرت لنگدان آره. آها. درست. چون ما همچین چیزی رو به عنوان بنچمارک دیدیم که اومدش و
اصلا یه قشر جدیدی از مخاطب رو با تاریخ آشنا کرد، خیالت راحت شده که همچین تأثیری رو خواهد گذاشت. حالا داری میگی میدونی منظورم چیه؟ چون یه نمونه اجرا شده نتیجه بخش دیدی رفتی سمتش یا دغدغت بوده؟ ببین یه تفاوت خیلی بزرگی تابانای من داره با اون قضیه. شاید بگیم 2 تا تفاوت. یکی این که اونجا دن براون داره بر یک سری معماهای بسیار جذابی تاکید میکنه که همه ریشه‌های مذهبی دارن. ببین اصولا معمای مذهبی خود به خود خیلی چیز جذابیه. تئوری توته پشتشه. خب همینم که من نمیتونم توی تابانا داشته باشم، یعنی از ابتدا دلت هم میخواد، یعنی حتی خیلی دغدغه‌ام نیست. شاید حالا اصلا از اول چون گره دیگه سوال داره، اونم داره سوال طرح میکنه. ما از اول اصلا نباید من برم سمت این قضیه، پس کارم خیلی خیلی سخت‌تره. چون تو وقتی یه دستمایه‌ای به نام معماهای مثلا مربوط به این کالت‌ها یا فرقه‌ها یا مذاهب واقعی و رسمی داشته باشی، یک عالمه روش میتونی مانور بدی. این که یک قضیه. 2 قضیه این که ببین اونجا من فکر میکنم خیلی دغدغه وطن و ملیت خیلی مهم نیست. نه مذهب بیشتره، عامل بلده، مسیحیت اهمیت داره، کاری نداره اصلا. تابان مسئلهش وطنه، میدونی، ملت ایرانه، کشورمونه. و حالا اصلا کتاب من اونجوری که حتی بگم با معیارهای ایران بخوام بگم ایران امروز منظورت؟ آره دلم میخواسته شناخته بشه. ببین به دلایل مختلف، حالا دیگه ما خیلی واردش نمیشیم، اما بحث مارکتینگ امروز خب خیلی خیلی بحث مهمیه. میدونی من از تمام آدم هایی که تابانا رو میخونن هرگز جز فیدبک مثبت نداشتم، اما مسئله اینجاست که خیلی از آدم ها هنوز نخوندنش. اینه مسئلمون. این که چطوری باید به دست تمام اون اقشاری برسه که من دلم میخواد، این واقعا یه مسئله پیچیده‌ای که اصلا از توان من یکی خارجه. اینم بگم ما چرا صوتیش نکردی؟ ببین حالا یه سریش که به هر حال تصمیمات ناشره، حتی این الکترونیک هم نشده، این شکل ای بوک نداره. واقعیتش اینه که میدونی که دنیا امروز مدیوم فرق کرده، آدم کتاب سختشونه فیزیکی دستشون بگیرن بخونن، همه اینا هست، ولی راحت تر دارن. ببین حتی برای سریال ساختن و فیلم ساختنش چند تا تهیه کننده اومدن جلو و صحبت کردن. ولی اون خیلی ایدئاله، ولی قدم به قدم حتی ایدئال الان منم نیستا، چون اون چیزی که من به عنوان یه آدم سینمایی از پروژه تابان تو ذهنم، یک پروژه بسیار بزرگ، یک بیگ پروداکشنه که الان اصلا شرایط ساختش وجود نداره. حتی شاید تو ایران خیلی شرایط ساختش نباشه. حالا خب یه رویاییه که دارم دیگه. ولی ببین مسئله اینجاست که شکل فیزیکی کتاب همچنان شاید تو ذهنیت مثلا ماها شکل عالی تریه، اینطوری بگیم. این دلمون میخواد کتاب فیزیکیش خونده بشه. میدونی چرا؟ چون فکر میکنیم اعتبار اجتماعی که برامون خلق میکنه بیشتره. یه چیزی هم بگم، بحث مالیش، ببین از این کتابا که واقعا بدون هیچ تعارفی پولی که آنچنان دست نویسنده جماعت مترجم جماعت نمیاد، حتی ناشرا هم، چون من سالهاست که خب ببین مدیر نشر هم هستم و این ور پردرم دارم میبینم. ببین ناشره 50 تا کتاب ممکنه ریسک کنه و سرمایه بذاره و اینا فروش نره، یه دونه یه دفعه که تو همونم فرمول شاید خیلی دقیقی براش نتونی پیدا کنی، 1 یا 2 تا پرفروش میشه که یه خورده ضرر اونای دیگر ممکنه جبران کنه. اصلا وارد این بحثا نشیم. ولی اینو میخوام بهت بگم، ببین ما سازوکار مالی روشنی از خونده شدن کتاب‌های ایبوک و صوتی تو ایران نداریم. این خیلی باگه، نمیتونه کنه. ببین باگه که وقتی داره گزارش بهش میده، حالا تاقچه فیدیبو هر پلتفرمی نوار این تعداد خونده شد، نمیدونی. ببین اینه که این ور قضیه رو میترسونه. یعنی در واقع من از یه طرف دلم میخواد همه اینو بخونم، مدلای دیگه هم تو میتونی جدا از اون آدم ها رو درگیر کنی. ببین الان مثلا من یکی از چیزای جذابی که دارم میبینم توی خارج از ایران روی کتابای از این جنس دارن کار میکنن، طراحی تجربه است، طراحی گیمیفیکیشن، اضافه کردن محتواهای دیگه در کنارش.
ببین خیلی داره کمک میکنه. خیلی اتفاقا ما وارد یه پروسه شدیم، چون حالا هنوز اولش خیلی توضیح نمیدیم و اونم اینه که یه سری طراحی کاراکتر از شخصیت‌های تابان، حالا خودش نه، من اصلا بسیار دلم میخواد که صورت این همیشه بدون صورت باشه که هر زنی که میخونه خودش رو بتونه ببینه، ولی میتونیم از شخصیت این طراحی کاراکترها داره انجام میشه که اصلا اینها به صورت یه سری کارت جانبی، به صورت نقشه‌های تا شونده، بله. به صورت این چیزها همراه کتابا طراحی تور میذارن برای کتابا. من یه چیزو به شما بگم، 4 سال من تورش رو طراحی کردم. خب چرا اجرایش نمی‌کنی؟ برای اینکه یعنی سر تابان 1 خورد به کرونا و برنامه متوقف شد. سر تابان 2 هم به خب 2 سال پیش و یه خورده وضعیت ایران که خیلی وضعیت استیبلی نبود خورد. یعنی هر دوتای اونها متاسفانه. تو کار خودتو بکن، یعنی منتظر نشین که زمان ایدئال برسه. همینو می‌خواستم بگم. ما نویسنده ها اینجا توی ایران باید خیلی نقشای دیگه داشته باشیم که سخته. شما وقتی تو خارج می‌نویسی و کتابت مورد اقبال حداقل ناشر قرار میگیره، اصلا اون تیم مارکتینگ داره خود نشر برات کارشو می‌کنه. اینطوری نیستش که دغدغه تو مؤلف باشه که کتابمو چجوری مارکت کنم. ببین من الان باید بنویسم، ترجمه کنم، دبیری نشر بکنم، درس بدم، کلاس دارم. این دغدغه‌ای که خیلی هم دغدغه مهمیه، واقعا دلم خواهد که از رو دوش من نوعی برداره. بعد کی از رو دوش شما برمی‌دارین دغدغه رو؟ کسی که بیاد و یه پول استانداردی بگیره، بر اساس اون پول استاندارد برای شما یه کاری انجام بده. خب تو چرخه نشر ما اصلا پول استاندارد کجا هست؟ الان کتاب چقدر؟ بیا اصلا خودم بهت میگم. چون نمیدونم از سازوکارش رو، من چون این کارو کردم. بیا قیمت کتاب چقدره؟ بگیر مثلا 350,000 تومان. 350,000 تومان. 40% برای پخش. خب نه خب وایسا، میخوام همینو بگم. 40% رو میمونه برای ناشر و مترجم یا مؤلف با هم دفتر نشر. آره چون 60% رو کتاب فروش، 25% تا 25% مال مدل تصفیهش که چک چند ماهه باشه و اینا توی درصدش تاثیر داره و این داستانا. 40% میمونه. یعنی تیراژ چقدره؟ بگو الان چاپ چندمه؟ 4مه؟ بگو منی که خودم مثلا توی کارم مثلا کتابمو 1000 تا بزنم، رقم رویاییه، چون گفتیم دیگه 200-300 تا رسیده. بگو همون 1000 تا. همون 1000 تا داره مثلا برای یک چاپ کتابی که چند سال درمون برده کتاب اولی؟ ببین من هر کتابو حداقل 2 سال به صورت مستمر درگیرشم. سفر رو هزینه کنم، میدونی، برو بیا سرچ کن، کتابخونه برو، تحقیق میدانی بکن. تو بگیر غیر از اون ایده های از 10-15 سال پیش 2 سال هر کتاب. حالا ما میگی مثلا 1000 تا رم تو توی 1 سال میفروشی که خیلی رویاییه. آره خیلی رویاییه. بهترین حالت رو میگی. یعنی 3 سال زمان گذاشته شده یه کتابی اومده تو بازار، کل خلق پولی که قرار اتفاق بیفته 350 تومنه که 140 تومنش 40%، 140 تومنش برای ناشر و نویسنده مؤلفه که هزینه اون 1000 تا حالا آفست در نظر بگی یا دیجیتال، هزینهش از اون 140 تومن مثلا 50 تومن هم هزینهش بوده. 90 میلیون تومن مونده روی 1000 تا. مثل جوکه من میدونم اینجاهای صحبتمون اصلا حالا ببین بدبختانه آدما میگن کتاب رو انقدر گرون کردن تبدیل به کالای لاکچری شده. کجا گرونه؟ این رقم‌ها شوخیه، حاصل چند سال زحمت یک فرد و یک تیم شوخیه این عددا. و حالا تازه نمیدونن که برای اینکه یه ذره تو اینو عادلانه تر کنی، ناشر بدبخت میاد چیکار میکنه؟ تهاتر میکنه. یعنی به پخش کتاب میده، کتاب میگیره. آره و یه چیزی من بگم، اینم خیلی ترسناکه ها. دفتر چاپ و دفتر انتشاراتی، یعنی ما که اون وسطیم شاید تنها گروهی هستیم که با تغییرات بازار و تغییرات ارز هیچ تغییر تو زندگی ما حاصل نمیشه. ببین قیمت کاغذ مثلا به من گفتن که همین 2 روز گذشته یه افزایش عجیب غریبی داشته. بله به خاطر اینکه توی همین 2 روز گذشته 7000 تومان دلار گرونتر شده.
پس ببین اون کسی که دارای وارد کننده کاغذ یا کاغذ داره یا هر چیزی، هم مثال مشخصی که کرکره اون میکشه پایین نمیده، ولی یه دفعه مثلا میگم 1 میلیاردش میشه 1.5 میلیارد. خب ولی از این 1.5 میلیارد شدنه هیچ تغییر تو زندگی منی که دارم مثلا 1% پشت جلی میگیرم که بعد قدرت خرید مردم اگه اومده پایین یا میلشون اومده پایین همون کتابم نمیخرن حاصل نمیشه. این داستانی که ما تعریف کردیم برای امثال شیوایی که 20 ساله دارن این کارو میکنن، خودشونو ثابت کردن، حرفشون نویسنده و ترجمه است هست. ما داریم نویسنده های بندگان خدایی رو داریم که وقتی کتاب چاپ میکنن هزینه چاپ کتابشون رو خودشون به نشریه پرداخت میکنن. آفرین. و ببین این قضیه میدونی دردناکش کجاست؟ که مثلا من 10 سال 15 سال پیش کسی بهم میگفته که مثلا خانم مقالو فلان نشر من همچین پیشنهادی داده، من وای میستادم رگ گردن بیرون که مثلا نکنی غلط کارو. کرده باید بیاد حق تألیف به تو بده فلان. الان میگی نه بکن. ببین الان میدونی بهش چی میگم؟ یا میگی که برو ناشر مؤلف خودت چاپ کن. اولا که اینو میگم، انقدر بگرد تا یه جایی شاید پیدا بشه که بالاخره بدون پول. در درجه دوم بهش میگم اگه میتونی تو اینترنت بذار. آفرین. تو میخوای خونده بشه دیگه. آخه ببخشید فقط شهوت این کتاب کاغذی که آدم نباید داشته باشه. دارن دیگه متاسفانه. آخه من به خیلی هم میگم ببین میخوای کتابت خونده بشه بذار رو اینترنت. 1000 نفر حداقل میان میخونن که توی چاپ کاغذی گیرت نمیاد این مخاطب. ولی به هر حال اونایی که حالا خیلی میخوان این اتفاق براشون بیفته، پیشنهادم اینه که تو میخوای مسیر ادامه بدی یا نه. اگر واقعا میخوای مسیر ادامه بدی، داری به کتاب دوم، سوم، پنجم فلان فکر میکنی، آره وضعیت متأسفانه نشرا یه جوری شده که وقتی باید مشارکت کنی. اما اگه قراره که مثلا این فقط چشکور کنه، میدونی یه ماجرای دیگه‌ای باشه، نه ناشر رو عادت بده، نه نویسنده‌های دیگر به این وضع عادت بده. نشرهایی که من خودم دارم توش کار میکنم به هیچ وجه ما تا حالا این فرمول نرفتیم و نخواهیم رفت. یعنی ما یه جوری میچینیم به هر حال مهرهامونو که حق و تألیف هم میدیم، حق و ترجمه هم میدیم و حالا اگه دیگه ناشر بنده خدا داره یه ضرری هم میکنه، از یه جای دیگه ای امیدواریم که بتونه مثلا یه کتاب پرفروش بشه و خرج خودشو برسونه. این نکته هم در پرانتز بگم، شما اگر یه چند تا مثلا ناشر فقط خیلی کم تو ایران داریم که دقیقاً خرج و دخل از خود کتاب داره در میاد، اگه میبینین دارن میچرخن، یعنی حالا کتاب فروشی دارن یا مثلا تولیدات خوبی دارن، تولیدات زیادی دارن. ما یه 3-4 تا ناشر هم داریم که اینا در واقع هلدینگن. یعنی خرج کتابه داره ببین از اون هلدینگ مثلا کمک آموزشی یا رستوران یا کارخونه یا جاهای دیگه میاد، میدونی انگار مثلا سوبسید شده میشه این بر. ما ناشری که فقط بخواد پول چرخه رو از خود نشر و کتاب در بیاره بسیار کارش سخته. بسیار الان تو این دور زمانه کارش سخته. تا این لحظه تو نشری که من بودم و اصلا به همین دلیلم هم فکری داشتیم با رئیس اون انتشارات که تونستیم کار بکنیم، ما نرفتیم سراغ این فرمول که پول بگیریم. من تو ذهنم اینه که یه بخش کاری که شما انجام میدی، ببین چون تابان خیلی پتانسیل اینو داره، هم خودش هم مجموعهش، که آدم‌ها رو درگیر سفر کنه. درست. درگیر تاریخ کنه. درسته. شما باید بری سمت این که حالا گفتی تو رو اینا هم طراحی کردی، به جای این که بری کتاب رو B2C بفروشی، یعنی به عنوان یک کسب و کار مستقیم بخوای به خواننده بفروشی، باید بری وارد بیزنس B2B بشی. بری شروع کنی مثلا با فلان مجموعه‌ای که کار گردشگری داره انجام میده، حتی B2G، فلان چه میدونم سازمان دولتی حکومتی که مسئولیت اینطوری داره، وارد قرارداد بشی، یهویی 5,000 تا 10,000 تا بهش بفروشی. ببین تا این لحظه‌ای که دارم باهات صحبت میکنم زورمو زدم، زور من اینجا انقدره، بعد اون حد اتصال باشه دیگه، اصلا یه جای یه ایجنتی باید باشه. همونطور که ما اگه مثلا یکی میخواد کتابش به زبان انگلیسی ترجمه بشه یا فلان، بالاخره یه سه جا ایجنت آژانس‌های ادبی تو ایران هستن. حالا میری کتابتو میدی، پول میدی. الان هستن البته. نبودن. نبودن. داریم میریم. اینم اتفاق خوب و نیکیه دیگه. من همینو میخوام بگم. میتونی بگی که شروع باید بشه.
شروع باید بشه که یه نفر عین کشورهای دیگه که سالهاست دارن، آقا تو ژاپن، تو سوئیس، لوکیشن فیلم سینمایی‌ها رو میان میکنن مکان توریستی. بله. طرف پول میده با این توی لک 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 پا میشه مثلا بیرون این خونه. موزه معصومیت اورهان پاموک از کجا اومد؟ این همه الان تریلیارد داره براشون پول وارد ترکیه. همون یه خیابون تقسیم، همون یه دونه موزه با همون یه دونه کتاب. خب اون به خاطر این بودش که دولت پشتش بود، برنامه‌ریزی ترکا بود، نوبلم بود، خب تاثیر گذاشت. هولش دادن دیگه. یعنی خود دولت ترکیه می‌خواست این اتفاق بیفته، هول داد نویسنده‌هاشو جلو قلدر وایساد پشتشون. به ما این قضیه رو نداریم دیگه، اون ارتباطه ایجاد نشده، شکل نگرفته. بعد الان من نوعی که 1000 تا کار دیگه هم باید بکنم. آخه ببین یه سری چیزا رو ما حواسمون نی، ما هی یادمون میره. ما ظاهر امروزمون رو میبینیم، هی گولش رو میخوریم، فکر میکنیم با همه جای دنیا یکسان، اتفاقات باید یکسان باشه، فرآیندها باید یکسان باشه. تعارف که نداریم. ما زیرساختمون روستاییه، همه چی برامون تازه است. صنعت برامون تازه است. آقا ما تا دهه 40 صنعت نداشتیم. تو دهه 20 این مملکت صنایع جاهایی بودن که 50 تا 500 تا کارمند داشتن، کارگر داشتن. میشده صنعت ملی. آدم فکر میکنم مثلا داریم در مورد 3000 سال پیش حرف میزنیم. نه بابا، داریم در مورد 50 سال پیش. آره. خب وقتی همچین چیزایی همه چی تازه میشه، برای همین نیازش هنوز شکل نگرفته که جدی‌تر نگاه کنن، تخصصی‌تر نگاه کنن. همیشه هم جواب داشته میگرفته دیگه. خب ببین یکی از بزرگترین الان نیازایی که هنوز مشکل، هنوز رفع نشده و ما مثلا 13 سال پیش کتاب فروشی زده بودیم، وجود داشت، هنوزم دارم من میبینم وجود داره، پخش کتاب به شهرستاناست. فاصله زمانی که کتابی که توی تهران منتشر میشه تا برسه به شهرستان دیگه خارج از کشور بماند. ما خودمون اون زمان اومدیم 13 سال پیش اومدیم یه کاری رو انداختیم، کتاب با هواپیما میفرستادیم، به ژاپن فرستادیم، به آلمان فرستادیم، به کانادا فرستادیم. و کجا مشتری پیدا میکنیم؟ رو فیسبوک. میدونی چی میگم دیگه؟ ولی ناشرا هیچ وقت این کار نمی‌کردن. حسین بنک اصلا کار جمعی تو این حوزه تعریف نشده، از این کار سیستماتیک تعریف نشده، کار فردیه. الان بحث ترجمه همین رمان‌ها و داستان‌های فارسی به زبان‌های دیگه، من خودم یه آدمیم که 4-5 سال شروع کردم، یه 2-3 تا تیم کوچیکم دارم و چند تا حالا ما رمان و مجموعه داستان ترجمه کردیم. اما این یه کار سیستماتیکی نبوده که من بهتون بگم یه نهاد دولتی یا خصوصی یا ناشرای خاصی پشت این کارن، پول ما رو میدن و میگن این کارو بکنی. خود اون نویسنده یه وجهی دستش بوده، دلش میخواسته، این پولو داده، کتابش مثلا انگلیسی شده. حالا چقدر میتونه این کتابو اونور به یه ناشری بده چاپ بشه، اون اصلا یه بحث دیگه است. من صحبتم اینه، ترجمه فارسی به زبانهای دیگه حداقل 4-5 برابر قیمتشه تا ترجمه از انگلیسی به فارسی. بله. یعنی فرضاً اگه انگلیسی به فارسی فرضاً صفحه 1000 تومان باشه، اینوری شما صفحه 4000 تومان میگیری. حالا تو بگو که یه کتاب به طور متوسط ممکنه مثلا 100 میلیون تومان قیمتش تموم بشه. کدوم نویسنده ایرانی 100 میلیون پول بیکار داره که نخواد به 1000 تا دیگه درد دیگه‌اش بزنه که اونو بیاد بده و بخواد رمانش ترجمه بشه؟ ناشر نداره. اگر هم داشته باشه چنانچه برای مثلا یه رمانش بده، قطعا 6-7 نفر دیگه میان و به طبیعتا به درستی معترض میشن که برای ما هم باید این کارو بکنی. درسته؟ پس اینجا میرسیم به چه ساختاری؟ اون بنیادهای فرهنگی که کشورهای دیگه هستن، طرف پول داره، پولشو داره از صنایع غذایی، از صنایع شیمیایی، از ساخت و ساز، از مسکن، از خیلی جاهای دیگه در میاره و بعد میاد یه مقدار خیلی مشخص و چشمگیرش رو برای این کار میذاره. میگه این پول مال نویسنده هایی که میخوان بیان اینجا تو این شهر بنویسن. این پول مال نویسنده هایی که کاراشون باید ترجمه بشه. این جایزه میذارن، میگن آقا میخوایم در مورد شهر فلان فستیوال در مورد شهرها برای نویسندگی میذاشتن. کی مثل من با پول شخصی باید پاشه را بیفته بره این شهر اون شهر متریال داستانی جمع بکنه؟ حمایت میشه ازش. ببین من یا باید با جیب خودم برم یا رو حساب دوستی هایی که تو شهرهای دیگه دارم که مثلا مهمون خونه اون دوست میشم 2-3 روز.
یا نه ورکشاپ میذارم به بهانه ورکشاپ میرم، پولی که اونجا میخوام در بیارم هزینه سفرم میدم. دقیقاً. ولی کی تا حالا از من نوعی یک نهاد، یک بنیاد، یک نفر حمایت نکرد؟ بابا اصلا داری اینطوری میگی؟ خب تعارف که نداری، انقدر دغدغه و مشکلات داریم که ماها آخر صف خواهیم بود. بحث امروز و دیروز هم نیست. یعنی تو نگاه کن میبینی مطبوعات، نشر، کتاب، نویسنده، شاعر 200 سال آخر خط بوده، اگر تازه خطی وجود میداشته. نخواهد. آره تعارف نداری. یعنی من دارم اینو اضافه میکنم که آدم فکر نکنن فقط بحث جمهوری اسلامیه. نه قربونت برم، همیشه همین بوده. من تمام نگاهم داخل همین چارچوب و مرزه. و این نگاه من چیه؟ من میگم مثلا این شرکتی که تلویزیون وارد میکنه یا مونتاژ میکنه یا هر چیزی، اگه واقعا اون دغدغه و خلاقیت فرهنگی وجود داشته باشه، هیچ عیبی نداره که اسپانسر یه کتابی بشه. دغدغش نیست، به خاطر اینکه بک‌گراندش نبوده. خب ببین یه جایی باید این بک‌گراند بیاد. نمیاد. تو چقدر تونستی مخاطب جوون اضافه کنی؟ چقدر خواننده جوون اضافه کردی؟ شخص خودتو میگم 20 ساله داری آموزش هم میدی. به سختی، به مرارت، به 1/10 اون صدمی که فکر میکنیم. چند درصد دانشجوهایی که داشتی هنوز دارن اون کارو انجام میدن؟ بابا خودت تو اول صحبتت 20 بار اشاره کردی که نویسنده‌ای که دوران ما بوده، هم دوره ما بوده، هم دانشگاهی ما بودن، خیلی هاشون الان مدت از کاری نمیکنن، فیدن، تموم شدن و بچه‌ها نمیرن دنبال این کتابا. من بهت گفتم دانشجوی خود من خیلی از سینماگرا رو نمیشناسه که لازم نیست پول بده، فیلم‌ها اونجا مجانی وجود داره و نگاه نمیکنه، کتاب که بمانه. ببین مسئله من اینه که میگن یه چیزایی از بالا باید فرهنگ سازی بشه. این از بالا فرهنگ سازی شدنه، این اصلاً بهش نهادهایی که داره پول هستن فکر نمی‌کنن. من یه مثال ساده برات بزنم. ما یه زمانی یه سری کتاب فیلمنامه چاپ می‌کردیم. بعد ناشر دچار سری مشکل مالی شد. نه یه نشر دیگه بود. نه نیماش وارد حوزه سینمایی هنوز نشدیم. ناشر به یه سری مشکل مالی خورد. بعد دنبال اسپانسر میگشتیم. بعد خب یه فکر کردیم، دیدیم که ببین شاید واقعا مثلا صنایع غذایی، کیک یا پفک یا بیسکویت خیلی موردی نداشته باشه اسپانسر بشه. اما مثلا میگم شرکت سامسونگ این میتونه اسپانسر بشه و میتونه به این زیبایی اسمش یا لوگوش بیاد رو کتاب، بعد این جمله هم نوشته بشه که فیلمی رو که از روی این فیلمنامه ساخته شده در مانیتورهای ما تماشا کنید. تموم. ببین جمله عالی. اون خلاقیت بیزنسی هست، ارتباط اون کتاب با اون صنعت و مثلا مخاطب برقرار میشه. هرگز نتونستیم اینو عملیش بکنیم، به جایی برسونیمش. الان در مورد بعد مثال زدی، من میدونم چرا دیگه اونو وارد همچین. نه مثال میزنم. ببین مثالای من مارکت رو نمیشناسم. نه من اصلا من میدونم، حالا مثال زدی ولی مثال اینو بگم ماجرا چی بود. یه کمپین CSR و سامسونگ راه اندازی کرد که کتابخونه بزنه برای ناشنوایان و اینا، اگر خاطرت باشه. بعد اونجا به خودشون اومدن دیدن یه سری آدمای ناجور اون وسط ماجرا چه حرکتایی انجام داده بودن و چه کارایی کرده بودن. دیگه وارد خیلی فضاها نمیشه. کی کرده؟ مردم. خب خیرت خودمون کردی. خودمون کرده. بعد حالا دغدغه‌ای که وجود نداره، یه سری اتفاقات اینطوری هم هست که دورتر داره میکنه دیگه. اعتمادو کم میکنه، ریسکو میبره بالا. بیسیک ترین چیز دیگه. ما عادت کردیم سوبسیدی بوده، قیمت کتاب مفتر، قیمت هنوز که هنوزه داریم میگیم مثلا کتاب 400 صفحه‌ای 350,000 تومان، قیمت یه وعده غذای بیرون خوردن بالاتر از اینه. ولی چون هیچ وقت یاد نگرفتیم این نیازه رو به وجود بیاریم. آره این مهمه. آدمه براش عدده یک کتاب 400,000 تومان قیمتشه. من همکار داشتم تو استادای دانشگاه، رابطه بچه‌ها گفته که خب این کتابی که خانم مقانی ترجمه کرده خیلی خوبه بچه‌ها، ولی PDF رایگانش هم هست میتونین پیدا کنین. ببین وقتی یعنی به جای که تو تشویق کنی دانشجو رو برو کتابو بخر، برو کتابو بدزد. همکارای خود ما بودن. ببین اینا خیلی دردش بیشتره.
بعد از طرف میپرسی فکر میکنه داره به مثلا دانشجو خدمت میکنه. آره. هوای دانشجوشو داشته مثلا همچین راهنمایی کرده. و من داشتم ببین من خیلی سختگیرم، در این حالا جایی که احساس کنم جنبش وجود داره یه رفاقت درست جدی هم با بچه‌هام میکنم. حالا تو دانشگاه کلاس‌های خصوصی وضعش فرق میکنه، اونا اصلا یه لول دیگه ایه که حلقه مفقوده هر رو سعی کردم ایجاد کنم که وارد بازار کار بکنیم. اون اصلا یه چیز دیگه است و یه زحمت خیلی بزرگی که تو زندگیم کشیدم. شاید که از دستاوردام و شاگردایی بوده که همشون الان نویسنده و مترجم حرفه‌ای و تو بازار کارن. اون بمانه. بچه دانشکده ببین برام مثلا اینم باز کن چون جا موندش از صحبت اون که اصلا چی شد که رفتی سمت آموزش. برام جالبه بدونم. راجع به یکی از مهمترین به نظر خودم شاید خلاقیت‌ها، دستاوردهای خلاقانه زندگیم بگم. و اون روزی بود که من به عنوان یک مدرس کلاس‌های خصوصیم رو تو حوزه هم ترجمه ادبی و هم داستان نویسی شروع کردم. ترجمه ادبی بیشتر شده، شاید مال مثلا از حدود 6 سال پیش این استارت خورد. یه وقتایی میگن مثلا عدو شود سبب خیر. یادمه که یه آقایی 6-7 سال پیش که مؤسسه خصوصی داشت، مؤسسه خصوصی داستان و فلان و اینا. و اون موقع اصلا خیلی بحث ترجمه باب نبود، اصلا نبود. خیلی توی تهرانم. ایشون با من تماس گرفت، گفتش که شما میای مؤسسه ما حضوری هم قبل کرونا بود دیگه، مثلا 1-2 سال قبل کرونا. کلاس ترجمه ادبی بذارین. و مثلا فکر گفتم کار سختیه، تا حالا نه من این کارو کردم نه کسی. و گفتم فکر کردم اون برنامه چیدم و گفتم خب باشه حالا شما شرایطتون چیه؟ گفت که 33% شما، 33% من که واسطه هستم و 33% مؤسسه. واسطه چی بود دقیقا؟ خب مؤسسه مال خودش بود در واقع به نوعی. خب. و من هر جا گفتم شما مؤسسه که یکی هستی. گفت نه مثلا اینجوریه. منم گفتم که نه متشکرم. ببین قایم کردم و خودم گفتم که شیوا خودم میذارم والا. و در واقع اونجا یه سری از شاگردای قدیم من که اینا آنلاین میذاری یا حضوری؟ اون موقع حضوری بود. ما 2 سال حضوری رفتیم. حضوری هم که راحت میرفتی از این کلاسایی که ساعتی اجاره میدن میگرفتی. بودن که اینا اصلا یه مؤسسه زده بودن، مؤسسه پاگرد. و جزو اون دوره از شاگردای خوب من تو سینما تئاتر بودن، بچه‌ای که خیلی لیدی بودن، آقایونی که خیلی جنتلمن بودن. من هنوز تا ورودیای مثلا بهت بگم 88 89 و از توشون تونستم دوستای خوبی پیدا کنم که در این حال که بسیار اون روابط محترمانه بینمونه. من همچنان استاد مقانلوام، اما رفاقت‌های شدید، سفر بریم مرتب بریم بیایم، میدونی روابط خانوادگی داشته باشیم. بعد از اون خیلی سخت شد. یعنی واقعا من توی سالهای اخیر متأسفانه نتونستم شاگردی داشته باشم از بچهای دانشکده که اینقدر راحت و امن و صمیمانه این رابطه برقرار بشه. ولی اون سری از بچه‌ها خب خودشون یه مؤسسه سینمایی زده بودن، یه دفتر کوچیکی، و من از اونجا کلاس‌های حضوری ترجمه رو شروع کردم که بعد که دیگه کرونا اومد و آنلاین شد دیگه من دوره‌ها رو آنلاین ادامه دادم. برای نویسندگی هم همینطور، هم دوره حضوری همونجا داشتم و هم با یه نشری. در واقع اومد اون نشرم خیلی ابتکار جالبی داشت. یه مسابقه گذاشت، طرح داستان گرفت از کسایی که هنوز کتاب نداشتن. طرح داستانا رو به 4 تا استاد من جمله من داد، گفت شاگرداتون انتخاب کنی. هر کدوم 4 تا شاگرد انتخاب کردیم. اون مؤسسه هزینه ما رو میداد، انگار بچه‌ها رو بورسیه کرده بود که کتاب بنویسن که کتابشون رو چاپ کنن. اونا رماناشون که تموم شد زیر نظر ما چاپ شد. مثلا اونم خیلی تجربه جالبی بود که حالا جوری دیگه ادامه پیدا کردن من نمیدونم. ببین اینو میخوام بهت بگم، اتفاق خیلی خوبی که افتاد تو این کلاس‌ها این بود که کسی که میومد سر کلاس‌های ترجمه من متوجه یه اصلا چه عجیبی شدم، یه باگ عجیبی شدم. دیدم اینا همشون لیسانس انگلیسی هن. حالا یا مثلا نمیدونم ادبیات انگلیسی یا مترجمی، همش و اینا یه پاراگراف ترجمه کتاب نمیتونستن انجام بدن. مگه درسشو نخونده بودن؟ چرا؟ ببین درس دانشگاهی فهمیدم هیچ ربطی نداره. چیکار می‌کردن؟ اینا مثلا یعنی نداشتن. اینا ببین علامت میگم عملیشون چی بوده. اینا مثلا 2 تا 2 واحد داشتن، بعد اون 2 تا 2 واحد رو مثلا میومدن راجع به تئوری مثلا اشعار یا نمایشنامه شکسپیر صحبت میکردن. ببین این که تو واقعا شروع کنی به کار کردن و یه استادی بالا سرت باشه که وایس دونه دونه غلطاتو بگیره.
لحن بهت درس بده، میدونی، در آوردن کاراکتر درس بده. اون اصول اولیه مستر کلاس هیچی. و اتفاقی که افتاد، می‌بینی ما همیشه میگیم توی ایران بین صنعت و دانشگاه شکافی هست، بچه‌ها وارد صنعت نمیشن. خدا رو شکر ما یه مسیر رفتیم، همه شاگردای من بلا استثنا الان وارد بازار کتاب شدن. اگر یکی دوتاشون نشدن، آدمایی بودن که خودشون ول کردن، یعنی یه چیز جدی‌تری براشون پیدا شد تو زندگی. یه ترم اومدن ول کردن. اون بچه‌هایی که حد اقل 2 ترم 3 ترم اومدن و به قول معروف اونجوری که دلم می‌خواست خمیرشون رو شکل دادم، حتی به لحاظ اخلاقی، به خاطر اینکه وقتی این فرد میره و وارد دفتر انتشاراتی میشه، اگه بگه استاد من خانم مقانلو بوده، برای اسم من اونجا یه مسئولیتی هست. و در کنار این سعی کردم یه چیز رو به این نسل آموزش بدم که من الان خیلی خوشحالم، همه اینا رو خیلی دوست دارم. شاید الان تعدادشون به 20 نفر رسیده باشه. خوب دارن ترجمه میکنن، خودشونو شناسوندن و یه چیزی که سعی کردم بهشون یاد بدم و اینو من الان خودم خیلی خوشحالم، به اینها یک احترام حرفه‌ای و یک رفاقتی بینشون ایجاد کردم. حالا نه رفاقت بین خودشون، آره، اون به خاطر اون رقابت و باگی که بین مترجم قبلا وجود داشت بود. آره، گفتم ببین نسل‌های قبلی خیلی از این قضیه خوردن که جلوی جمع همو تحقیر میکردن، دعوا میکردن و خیلی ماجراهای دیگه. شماها تا کتاباتون چاپ نشده، بین خودتون خصوصی تو کلاسای من یا ارتباطی که با هم دارین، تا میتونین همو نقد کنین، ایرادای همو بگیرین. به محض اینکه کاراتون چاپ شد، اولین نفری هستین که باید برین تبریک بگین توی فضای مجازی، برای هم نمیدونم گل بفرستین. تمام رونمایی همو باید ارتباطات یاد دادی. رونمایی ببین از شهرستان میان واسه رونمایی این رفیقشون که تهران رونمایی کتابشه، همشون. بعد بچهای تهران یا شهرستان پا میشن میرن اون شهر دیگه که اونو ببینن. میدونی اینا خیلی ارزشمنده. این خیلی ارزشمنده. یه بار یه جمله گفت، خیلی جمله رو دوست دارم، بذار اینجا بگم. گفتش که شیوا مقانلو، تو یه نهضت ترجمه تو ایران راه انداختی. خیلی شاید کلمه گنده باشه ها، ولی من خیلی دوستش دارم. زمان معلوم میکنه. زمان معلوم میکنه. من چند تا سوال برام پیش میاد. بله خواهش. اوکی، ایده 6 سال پیش به ذهنت رسید، تستش کردی، جواب گرفتی. چی باعث شده تو این مسیر مشغله و شلوغ ادامهش بدی؟ خب شاید یک دلیل خیلی مهمش مسئولیت من و ارتباطات من با ناشران مختلفه، دفاتر انتشاراتی که کار میکنم که خب قدیمی ترینشون نیماژه که تقریبا الان با همون زمان، یعنی همون 6-7 سال هست که دیگه من توی نیماژ مدیر بخش انتشارات کتاب‌های خارجیش هستم و 2-3 نشر دیگه که اونجاها هم به عنوان مدیر و مشاور هستم. ببین وقتی که من این فضا رو دارم که بتونم یک سری کتاب خوب وارد جامعه بکنم، خوب حالا با معیارهایی که جوابی گرفتم. همون جمله‌ای که گفتی، یه اشتیاقی وجود داشت از تو دل کتابخونه، کتاب در میاد من باید اینو با بقیه قسمت کنم. حالا خودت نمیرسی همزمان 20 تا کتابو روش کار کنی، ولی از بچه‌ها کمک میگیری، هم اونا سر یه کاری هستن، تجربه عملی براشون میشه. دقیقاً ریشه رو پیدا کردم. سوال بعدی، ما در مورد این صحبت کردیم که تو اصول فردی داری، روتین فردی داری. این چه تأثیری رو تو ارتباطت با دیگران گذاشته؟ چون یه نگاه اولیه رو بهمون گوشزد کردی که من که کم کم رفتم هویت خودم رو پیدا کردم، تنها تر شدم به خاطر اینکه دیگه حوصله سربر شده بودم برای اونا. آره. الان چی؟ یه جمله باید بگم، هر یک کتابی که شاید به کتابای من اضافه شد یا به ظاهر از بیرون حداقل بگیم یه موفقیت کاری به من اضافه شد، شاید به عنوانی تو روابط شخصیم تنها تر شدم. طبیعتا بیشتر جنس خودم شدن. میدونی تعدادشون کمتر شد، اون هیته امنه کمتر شد، سنم هست. یک واقعیته. ما تا وقتی که توی سالهای جوانتری از عمرمون به سر میبریم، چون آزمون و خطای بیشتری توی دوستی داریم، راحت‌تر، پرشورتر میتونیم دوست انتخاب کنیم، دوستی‌ها رو به هم بزنیم، این رفت و آمدها رو بکنیم، این آزمون و خطاها رو بکنیم. الان که به گذشته نگاه میکنم، آره من خیلی از دوستیامو از دست دادم.
شاید سر یک چیزهایی که اگه مثلا تجربه سنی الانمو داشتم میگذشتم، چیز مهمی نبود، ولی تو توی اون دوره فکر میکنی این قضیه خیلی مهمه، قهر میکنی، میکنی، میبری، در مقابل دوستی جدیدی هم اضافه میشه. اصولا برای من دوستی، چون پرسیدی آدم ها الان با تو چه چیزی هستن، به نظر من دوستی هرگز مثلا یک چیز همیشه ثابت بدون تغییر نیست که ما بگیم که خب چون این لحظه اینجا تثبیت شده تا ابد باید بره. دوستی یک امر زنده است، یعنی طرفین باید براش تلاش کنن. درسته یه جایی منحنی سینوسی میاد پایین، تا خط صاف باشه که یعنی مرده دیگه، ولی اون منحنی سینوسی که میاد پایین دوباره باید تلاشی بشه که با همدیگه ببرنش بالا. اگر نه فکر نمی‌کنم که چون مثلا 20 سال پیش دست اتفاق منو توی صندلی نیمکت مدرسه مثلا کنار کسی نشونده لزوماً همه عمرمو باید با اون تعریف کنم. در طول زمان همپای هم باید رشد بکنیم. حالا بگو رشد منفی، اصلا دو تا آدم برن توی مسیر دیگه خب، ولی اون هم مسیریه باید ایجاد بشه. یه مثالی دارم، به نظرم ماها تو زندگی همدیگه اینجوری هستیم که هر آدمی یه سری اوربیتال داره. تو شیمی میخوندیم دوایر، تو خب اون هسته مرکزی زندگی خودت هستی. بعضی ها تو این اوربیتال های نزدیکتری به تو حرکت میکنن، بعضی ها دورترن. طبیعتا اونی که به تو نزدیکه و هسته وجودی تو نزدیکه تأثیر قوی تری روت میذاره، تو رو اون تأثیر قوی تری داری. میخوام بگم آشناهای شیوا مغانلو خیلی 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 بیشتر از دوستان واقعیش هستن. آدم هایی که خیلی برای من امن باشن کمن، ولی طبیعتا به خاطر شکل زندگیم آشناها و میدونی بیرون آدم های بیرونی خیلی زیاد و بزرگی وجود داره. یه سوال دیگه، شیوا آیا ارزشش رو داشت حرفه‌ای شدن توی مسیر کاریت تو رو تنها تر کنه؟ بله داشت. عجبا. ببین تهش تنهاییم. ما حتی اگر فکر میکنم آدم ها ازدواج‌های موفقی بکنن، حتی اگر زندگی‌های پارتنر دار موفقی داشته باشن، بچه داشته باشن، نوه داشته باشن، در نهایت انسان موجودی تنهاست و باید یک جوری با اون تنهایی کنار بیاد و باید اون تنهایی رو بپذیره. شاید شغل من، نحوه زیست من، جهانی که انتخابش کردم و مسیری که توش رفتم اتفاقاً به من این دستاورد داد و این پیشکش رو کرد که نسبت به آدم‌های دیگه دید منطقی تر نسبت به تنهایی داشته باشم، از چیزی برای خودم یک الگوی خیلی عجیب غریب نسازم، بفهمم واقعا دنیا چه خبره، بفهمم که ماها تا جاهایی گاهی اندکی میتونیم کنار هم باشیم و تنهایی های هم رو پر بکنیم، اما در نهایت اون کسی که از اول تا آخر با خودت میمونه فقط خودت هستی و این تویی که باید تو رو تحمل کنی. حالا تویی که این تنهایی رو پذیرفتی و داری تحمل میکنی خودت رو، به چه امیدی داری ادامه میدی؟ با چه هدفی؟ اونم انقدر پرکار؟ ما تا روزی که چیزهایی داریم که دوستشون داشته باشیم که به خاطر اون چیزها صبح بیدار بشیم و با عشق این که فردا تکرارشون بکنیم شب بخوابیم، به نظرم آدم‌های خوشبختی هستیم، با اما اگرهایی که هر انسانی داره، با دردهای خودش، با بیماریهای خودش، با بیپولیهای خودش، با تهدیدهای خودش، با مشکلات خودش. هر کسی تهدیدها و ترس‌های وجودی خودش رو داره. خیلی هاشون مشترکه، خیلی هاشون مثلا زمین ممکنه خبر نداشته باشه. اون کسی که شب داره میخوابه ممکنه که چه ترسی تهدید رو از پشت در خونش حس بکنه. ولی من فکر میکنم ما که لذت خوندن رو پیدا کردیم، لذت متن، لذت فیلم و لذت این که فردا یه کسی یه چیزی به دنیا اضافه کرده. شیوا اگه بلند شی میبینی یه قسمت یه سریالی اومده، چه خوب که اون آدم این چیز رو به دنیا اضافه کرد. و در نهایت فکر میکنم این سوال رو میپرسی گاهی، یا میخوای از منم بپرسی که نمیدونم بازنشستگی روزای چی تهش ها داری از این سوالا که اصلا ممکنه کجا برسی. ببین یکی از چیزایی که خیلی دوست دارم اینه که یه پناهگاه واسه سگ و گربه ها بزنم. خب آره، یه مثلا جای زمینی باشه، طبیعتا حالا اطراف شهر نه توی شهر، خیلی کار سختیه، خیلی دشواره میدونم، ولی رویاست دیگه. حالا تو وقتی یه رویایی داری یا یه چیز رو دوست داری خیلی
به سختی هاش فکر نمی کنی دیگه. تصویره. من خیلی دلم میخواد یه تصویر ذهنی داری یه جایی که من اینو خیلی دوست دارم، یعنی کاش امکانشو داشته باشم. حالا بگو فردا، بگو اگه عمری باشه 10 سال دیگه، نمیگم حالا بازنشستگی، اینم بگم تو کار ما بازنشستگی خیلی معنی نداره. اگه تو واقعا آرتیست باشی، بعد تو 91 سالگی که فیلمت در میاد توی هالیوود، بعد همه میگن مثلا واو این ببین تو 80 90 سالگی چی ساخته. اگه هنرمند باشی. به هر حال یکی از چیزایی که خیلی دوست دارم معمولا حالا کسایی که اینطورین امیدوارم این اتفاق برات نیفته، البته یا طی حادثه‌ای یا سر کهولت کار کردنشون رو چه زمانی کنار میگذارن دیگه ناتوان بشن. مثلا نجف به خاطر آلزایمر شدیدش، از به خاطر زوال عقلش دیگه نمیتونست. ببین مارکز اون میاد یه دفعه ذهن آلزایمر میگیره. خب که البته من نمیدونم که آیا مارکز زمانی که آلزایمر گرفت یا نجف، اینها تو اون جهان ذهنی که تو برای خودشون باقی مونده بود، باز همون قصه‌های رنگینشون رو داشتن، به ما نگفتن دیگه. ما نمیدونیم. شاید خوش بودن حسین، شاید خوش بودن، ما نمیدونیم. ما بیرون اون آدم‌ها رو دیدیم، افسوس خوردیم. مستند نجف دریابندری یک دور تمامو دیدی برای شاهین مستقیمی؟ دیدم. یه جاهایی یه مکسایی میگه یهویی خاموش میشد میرفت تو خودش. قشنگ من این مدلی بوده این الان کجا رفته، توی چه دنیایی داره سیر میکنه. آره و ما هرگز نمیدونیم. ولی به هر حال میخوام برگردم جمله رو ببندم. من خیلی دوست دارم که یه پناهگاه داشته باشم و در اون حد وسع و توانایی مالی و جسمی و ذهنی و هر چیزی بتونم به یه سری حیوان در این کشوری که البته این سالهای اخیر خیلی بهتر شدیم اما پایش حیوان آزار متاسفانه، و شانس دوباره برای راحت زیستن بدم. توجه. کوزی کورنرت کجاست؟ عالیه. این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ هر کسی که میبینتش، همونطور که هر کتابی که مینویسم مال کسی که اونو میخونه. هر کسی که این گفتگو رو میبینه این گفتگو مال اون. عالی. یه مروری داشته باشیم روی موضوعاتی که صحبت کردی و تمامش کنیم. بله. در این گفتگو مفصلی که انجام دادیم نگاهی انداختیم به زندگی تو که ببینیم مسیر شروع ترجمه و نویسندگی از کجا بوده، چه پارامترها و المانهایی تأثیر روش داشته که این مسیر شغلی و حرفه‌ای رو انتخاب کنی پیش بری. با هم همینطوری نگاه گذرا داشتیم به دهه 70 وضعیتی که دانشگاه داشته، همکاریایی که بین آدما شکل می‌گرفته، نگاهی داشتیم به صنعت نشر که چه اتفاقی داشته میافتاده، در مورد المان‌هایی که تو رو به سمت این که یک سری کتاب‌ها رو ترجمه کنی و یک سری داستان‌ها رو بنویسی با همدیگه صحبت کردی. در مورد فرآیند شخصیت، روتین شخصی که داشتی گپ زدیم. متمرکز شدیم روی مجموعه رمان‌های تابان که از کجا شروع شد، چجوری شروع شد. رسیدیم به نقطه‌ای که دیدیم آقا یه باگی وجود داره و اون هم ماجرای بازاریابی کتابه. یه مروری کردیم در مورد اون مباحث. اتفاقا خیلی جالبم بود از دید من. باز دوباره جلوتر اومدیم و من پیگیر بودم که ببینم چرا و چطور تو به سمت آموزش رفتی. در این نگاه کلی بخوام بگم من جواب سوال هام رو نه به صورت مستقیم غیر مستقیم کامل به دست آوردم. بزرگترین سوالی که داشتم این بود که شیوا چطوری میرسه این حد تا این حد پرکار باشه، تا این حد حرفه‌ای باشه. جوابش رو پیدا کردم. خودت فکر میکنی چیزی جا مونده بخوای بهش اشاره کنی؟ نه، فقط امیدوارم که دنیا به هممون این فرصت رو بده که تا اون روزی که دلمون میخواد تجربه کنیم و کنجکاو باشیم جا و مکان و زمان برای کسب تجربه و برآورده شدن کنجکاوی هامون داشته باشیم. خیلی آرزوه. خوب عالی بود. شیوا جون مرسی واقعا. مکوزی کارنامه دی. دست درد نکنه. متشکرم واقعا. ممنونم.
همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برش دارن زحمت میکشن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. تا حد ممکن ما رو به دیگران پیشنهاد بدید، معرفیمون کنید، کمک کنید تا جامعه مخاطب بزرگتری رو بسازی. این مدلی به ما فرصت این رو میدید به عنوان یک رسانه مستقل که بتونیم سراغ مهمونهای بین‌المللی رو هم بریم. برای من خیلی جالب و دوست داشتنی این که ببینم فلان نویسنده غیر فارسی زبان چجوری داره فکر میکنه، ایده‌هاش رو از کجا پیدا میکنه. گمونم برای شما هم جالب و دیدنی باشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت. خدا نگهدار.